برنامه امروز یه نشست نیم روزه است که به پیشنهاد جمعیت امداد دانشجوی مردمی امام علی در تهران برگزار شده و با همکاری گروه دانشجویان ایرانی دانشگاه هاروارد و با پشتیبانی مالی چند ایرانی خیر در بوستون و بر تأثیر تغییرات اقلیمی در ایران تمرکز کرده. به طور خاص سیل‌هایی که در بهار گذشته به چندین شهر و روستای ایران آسیب زده و موجب مرگ ده‌ها نفر و تخریب زیرساخت‌های عمرانی کشور که حالا در ادامه برنامه بیشتر در موردش میشنوید که گفته میشه حدود یک سوم زیرساخت‌های ایران توی این سیل‌ها آسیب دیده و تخریب زیرساخت‌های عمرانی کشور مورد بررسی قرار خواهد گرفت. به این منظور از متخصصان، پژوهشگران و فعالان در عرصه‌های مختلف هواشناسی، زمین‌شناسی و محیط زیست دعوت کردیم تا امروز گرد هم بیان و این چالش رو مورد بحث و بررسی قرار بدیم. این نشست شامل چند سخنرانی خواهد بود از دانشگاه‌های UC ایروان، UC دیویس و ناسا که تازه‌ترین تحقیقات علمی انجام شده بر روی تأثیر تغییرات اقلیمی بر ایران و ریشه های سیل های بی سابقه رو ارائه خواهند کرد. همچنین اعضای جمعیت امداد امام علی از تهران از طریق اسکایپ با ما خواهند بود و تجربه های میدانی خودشون رو از سیل های اخیر در ایران ارائه خواهند داد تا در کنار مطالعات علمی انجام شده دید جامعه تری نسبت به این موضوع ارائه بشه. در نهایت در انتهای برنامه یک میزه گرد خواهیم داشت، یک پنل دیسکشن که توی این میزه گرد راهکارهای پیش رو برای جلوگیری از این تکرار این فجایع در ایران رو مورد بحث قرار خواهیم داد که چه کاری میشه کرد به لحاظ علمی و به لحاظ اجرایی، چه کارهایی میشه کرد که تو سالهای آینده اگر که این حوادث تکرار شدن آسیبشون کمتر باشه. برنامه رو قراره با صحبت خانم رحیمی شروع بکنیم. خانم رحیمی مدیر عامل جمعیت امام علی هستند و عضو هیئت مدیره جمعیت. ایشون دارای کارشناسی ارشد برنامه‌ریزی رفاه اجتماعی از دانشگاه علامه هستند و قراره مقدمه‌ای بگن کوتاه بر فعالیت‌های جمعیت امام علی در زمینه سیل‌ها و به طور کلی معرفی کنن کاراشون، فعالیت‌هاشون و در واقع کارهایی که در زمینه سیلا به طور خاص کردن. سلام خدمت همه دوستان گرامی که حضور پیدا کردن در این همایش پرارزش و منم خوشحالم که در این همایش در کنار شما حضور دارم. گرچه توی حالا ساخته کاریم کارشناسی محیط زیست هم داشتم ولی اینجا به عنوان نماینده جمعیت حضور دارم و بیشتر از اون به عنوان یک عضو کره زمین که دغدغه گرمایش زمین و به طور کلی محیط زیست رو متعلق به همه فعالین و همه انسان‌ها می‌دونیم، نه کسی حالا متعلق به رشته و فعالیت خاصی باشه و همه ما انسان ها باید بپذیریم که بحث گرمایش کره زمین دیگه امروز یک بحث مربوط به بهبود کیفیت زندگی نیست، بلکه یک بحث مرتبط با بقا هستش. و خب جمعیت امام علی هم با توجه به این که یک نگرش کلنگر داره این بحث رو و حالا موارد مربوط به این بحث رو بسیار پر اهمیت میدونه و لازم و شایسته هست که همه انسان ها نسبت به این موضوع دغدغه‌مند بشن و دارای اون و فعالیت لازم رو در این زمینه داشته باشن. من فکر میکنم که قرار بود یک مقدمه‌ای برای این همایش توسط بنده ارائه بشه و مفصل فعالیت جمعیت در زمینه همکار عزیزم آقای میرمهدی سیدرضایی ارائه خواهند کرد. آنچه که من میخوام در اینجا
عرض کنم این هستش که ما سازمان های مردم نهاد چگونه میتونیم در بحث گرمایش زمین ایفای نقش داشته باشیم، اینکه در اجتماعی وقتی که ما طرح مسئله کردیم و میکنیم، در خیلی از کشورها قطعا اینجوری هستش، یک مکانیزم دفاعی و مکانیزم انکار وجود داره و این مکانیزم انکار بیشتر دنبال تداوم وضع موجود و مقاومت در برابر تغییر هستش. حالا بعد خیلی وقتا مرحله بعد که پذیرش هست، باز هم با پذیرش قهری همراه هستش. برای مثال مثلا کارگران جنسی میگن باید جمع‌آوری و مجازات بشن، معتادان رو به دریا بریزیم مثلا. یک مقابله اینجوری با مسئله ای که ابتداعا پیش میاد وجود داره و بعد از اون رفته رفته وقتی که همه این راه ها به شکست منجر شد، یواش یواش میفهمیم که باید یک نگرش عقلانی نسبت به مسئله و با ریشه یابی و به خصوص اجتماع محور داشته باشیم برای عبور از یک بحران. این مسئله فکر میکنم که در اکثر مسائل میتونه تعمیم داده بشه و حتی در مورد کشورها عنوان بشه. وقتی که نگاه یک پارچه نسبت به مسائل وجود نداشته باشه و مرزبندی های علمی باعث خرد شدن مسائل بشن، یکی از آسیب هایی که ما میبینیم به خصوص در حیطه اجتماعی این هستش که نگاه کلگرا و هوشمند رو تقسیم میکنیم و خیلی وقتها این اجزا با همدیگه ارتباطی برقرار نمیکنن. برای مثال ما مثلا فرض کنیم به جای اینکه انسان رو یک کل ببینیم، حتی انسان رو به اجزا تقسیم میکنیم. وقتی بحث پزشکی مربوط هستش، مثلا میگه که اگر دارویی برای نمیدونم سردرد شما مناسبه، اون به دکتر سردرد مربوطه، این که چه وضعیتی رو برای مغز شما ایجاد میکنه، اون به مغز مربوطه. اینا با هم دیگه در اغلب موارد ارتباطی پیدا نمیکنن. در مورد مسائل اجتماعی هم این گونه عمل میکنیم، یعنی وقتی نسخه ای برای فقر میپیچیم، بحث محیط زیست رو کاملا مقفول نگه میداریم. وقتی در مورد محیط زیست کار میکنیم، بحث مردم شناسی رو از یاد میبریم. بنابراین نگاه ما در بهترین حالت نگاه انسان محوره. وقتی صحبت میکنیم از توسعه انسان محور صحبت میکنیم و انسان رو جزئی از یک اکوسیستم بزرگتر نمیبینیم و این قضیه رو ما خیلی باهاش مواجه هستیم، به خصوص در مورد فقر. ما فقر رو میایم تحلیل میکنیم، فقر جنبه اقتصادی، جنبه اجتماعی، جنبه نمیدونم فرهنگی و خیلی وقتا اصلا جنبه زیست محیطی فقر رو نمیبینیم و خیلی وقتها کارشناس فقر با کارشناس محیط زیست همیشه جدا هستن و معمولا هیچ گونه ارتباطی با همدیگه پیدا نمیکنن و ما شاهد هستیم که خیلی وقتا خشکسالی که یکی از پیامدهای گرمایش زمین هستش باعث میشه در خیلی از نقاط ایران تقریبا مردم به یک بنبست برای ادامه زندگی در اون نقطه برسن و این مهاجرت ها رو برای ما رقم میزنه. این مهاجرت ها اغلب بیکاران بسیاری رو در حاشیه بسیاری از شهرها ایجاد میکنه. یا بحث محیط زیست با بیکاری به طور کلی ارتباط نزدیکی داره. در مناطق مختلف مردم این بیکاری رو به نوعی برای خودشون سعی میکنن که با تجربه به تنازع بقا حل بکنن. برای مثال تو منطقه زاگرس این بیکاری با تولید زغال سنگ از طریق قطع درختان بلوط اتفاق میفته که یک گودال هایی رو میکنن، در اونها زغال سنگ تولید کنن و متقان بسیاری در این زمینه به عنوان کودک کار به کار گرفته میشن که زغال سنگ ها رو از ته اون گودال ها بتونن بیارن بالا و این زنجیره میبینیم که از یک بحران زیست محیطی ممکنه شروع شده باشه و بیکاری رو رقم زده باشه و نهایتاً به تشدید یک بحران زیست محیطی که در کنار خودش
بحران‌های اجتماعی مثل کار کودک رو هم به دنبال بر این واقع نمی و نمی تونیم ما این بحران ها و بگیم که این بخش از بحران و ربطی به فقر نداره، فقر ربطی به اجتماع نداره و این مسائل همه به صورت زنجیروار به هم متصل هستند. اما اگه بخوایم در زمینه برای مثال گرمایش زمین ما بیاییم صحبت بکنیم، بازیگران این عرصه رو اگر بخوایم شناسایی کنیم، در حال حاضر بازیگر نقش اول این داستان رو سیاستمداران تشکیل میدن، سیاستمداران یا دولت ها. حالا با توجه به بیانیه ریو که گفته میشه که کشورهای توسعه یافته در حقیقت مسئولیت این قضیه رو به عهده دارن، ما شاهد هستیم که در این بحث بسیاری از این کشورها هنوز در اون مرحله انکار هستند که در مورد مسئله اجتماعی صحبت کردیم و حتی با ارقام و اعداد هم و با تحلیل‌های علمی هم اقناع نمیشن که گرمایش زمین یک واقعیت امروز جهان ما هستش. و با این همه بازیگران نقش اول در حال حاضر سیاستمداران هستند که در سه عرصه قانونگذاری، اجرا و ضمانت اجرایی وظیفه‌ای بر عهده اونها گذاشته شده. حالا توی به فرض معاهدهای مختلف مثل قبلا معاهده کیوتو و حالا هم پاریس، و اونها میبایست که در این زمینه تا حدی بر آزادی‌های عنان‌گسیخته بشر برای تخریب محیط زیست یک حدودی قائل بشن. اما متاسفانه می‌بینیم که برخورد دولت‌ها در این امر رقابت برای در رفتن از زیر بار مسئولیت هستش. اگرچه کنوانسیون ریو تاکید داره که تغییر آب و هوا مشکل همه کشورهاست، ولی کشورهای توسعه یافت و کشور توسعه یافته مسئول پرداخت هزینه اون هستن، ولی به راحتی کشورها میبینیم که تعهدات خودشون رو کنار میذارن و همدیگر رو تهدید میکنن برای خروج از این معاهده. و حالا کشور ما هم خب از این قاعده مستثنا نیست و علارغم اینکه تولید ناخالص ملی ما زیاد بالا نیست، ولی نسبت به اون تولید دیوکسید کربن خوبی داریم و در رتبه هشتم جهان قرار داریم. خب بازیگر مکمل این عرصه صنایع هستن، صنایع بزرگ دنیا که تقریبا اقتصاد دنیا رو بر عهده دارند و بخش اعظم تولید دیوکسید کربن رو به کره زمین مدیون هستند و رقابت این صنایع برای عدم مسئولیت پذیری تا جایی که میشه گفت تقریبا حتی در این مجامع بین المللی که برای مقابله با گرمایش زمین ایجاد میشه هیچ نقشی رو با اون صورت ایفا نمی کنن، نقش بسندکی ایفا میکنن و مسئولیت اجتماعی خودشون رو به هر شکلی سعی میکنن که فرافکنی بکنن. بخش بعد مردم هستند، مردم کشورها، که به نظر میرسه که مردم کشورها رو میشه به دو گروه تقسیم کرد. یک بخش مردمی هستند که در زندگی روزمره خودشون، در گذران زندگی خودشون موندن و یا در حال اصلا گذران زندگی خودشون در اون سیستمی هستند که توسط اون اطلاعات و دیتاهایی که چیده شده در اطرافشون به اونها داده میشه. یک بخش هم فعالین هستند، فعالین اجتماعی، فعالین محیط زیستی، سبزها، نمیدونم گروه های مختلفی که در این بحث بسیار فعال هستند و حرف زیادی برای گفتن دارند و اهمیت موضوع رو فهمیدن. یه نکته که به نظر میرسه این هستش که شکاف بین فعالین و قاطبه مردم به خصوص در کشورهایی که
توسعه کمتری پیدا کردن بسیار بالا هستش و این شکاف باعث میشه که فعالین فاقد قدرتی بشن که اون قدرت از مردم گرفته میشه و منشأش مردم هستن. اینکه چقدر این فعالین تونستن مردم رو با خودشون همراه کنن برای اینکه یک اهرم فشار پرزور برای سیاستمداران ایجاد بشه واقعا جای پرسش هستش. مردم در جهان امروز به نظر میرسه که در یک دنیای شیشه‌ای که پشت موبایل ها و تبلت ها و آیپد هاشون براشون ساخته شده یک ویترینی رو به نام دنیای مجازی نگاه میکنن که این دنیای مجازی به طور مجازی واقعا المان‌های خاصی رو به نمایش میذاره از طریق فضای مجازی و رسانه‌ای و آگاه سازی از واقعیتی که در پشت این پرده مجازی، این واقعیت شوم و تلخی که بر سرنوشت این کره داره میگذره حتی المقدور از چشم اونها دور میشه و مخفول میشه و منافعی که بخش کوچکی از مردم دنیا به جیبشون میزنن از قبل افزایش دیوکسید کربن و سایر آلودگی هایی که به محیط زیست تعمیم میکنن معمولا این عنصر آگاهی رو در یک محاق قرار میده. مشکل از اینجا ناشی میشه که اونهایی که باید سیاهی لشکر این داستان باشن در حقیقت بازیگران نقش اصلی شدن و اونهایی که باید بازیگران نقش اصلی میبودن در حال حاضر سیاهی لشکر این عرصه هست. کنوانسیون ریو میگه که نسل حاضر نباید حقوق نسل‌های آینده رو به خطر بندازه. به نظر میرسه که این نسل آینده یکی از مهمترین بازیگران این عرصه هستش و حالا فارغ از هر گونه قضاوت‌های مختلفی که در مورد حضور گرتا تامبرگ توی عرصه محیط زیست شده میتونیم بگیم که گرتا تامبرگ یک نماینده از نسلی هستش که امروز میتونه دغدغه واقعی در مورد آینده این کره خاکی رو که قرار هستش وارث اون باشن داشته باشه. مادرانی که میگن فقط یک مادر میتونه حال یک مادر رو درک کنه، یک مادر میتونه حال مادر زمین رو درک بکنه، مادر زمین و مادری که آینده فرزند خودش رو در خطر میبینه، ادامه و تداوم نسل رو در خطر میبینه، هر دو میتونن همدرد و هم هدف باشن. زنان یک گروه بسیار فعال و بسیار تاثیرگذار روی بحث گرمایش زمین هستند. اقشار آسیب پذیر و فقرا که خیلی وقتها گول منافع زود هنگام رو میخورن به خاطر رفع فقرهای مقطعی و کوتاه مدت، با آگاه شدن از اینکه انتفاع محیط زیست سالم به همه ما خواهد رسید، خواهند توانست به ایفای نقش کنندگان در این زمینه بپیوندند. در حقیقت ما سازمان‌های مردم نهاد فارغ از فیلد کاری خودمون و فارغ از موضوعی که در موردش کار میکنیم یک نخ تسبیح هستیم، یک نخی که تمام این دانه ها رو به همدیگه وصل میکنه با آگاه سازی و آموزش. مهمترین نقشی که یک سازمان مردم نهاد که معطوف به کودکان و زنان هست میتونه ایفا بکنه در حقیقت آگاه سازی اونها به یکی از مهمترین حقاشون، حق برخورداری از محیط زیست سالم و فعال ساختن اونها چه در عرصه زندگی شخصی و چه در عرصه جامعه برای تحقق این رویا هستش که همه ما باید برای اینکه یک کره زمین و یک زیست پایدار داشته باشیم در کره زمین احساس مسئولیت داشته باشیم و برای اون کوشش بکنیم.
جمعیت امام علی با توجه به این که خیلی یک جمعیت دوستدار محیط زیست هستش، در عرصه های مختلف زیست محیطی سعی کرده ایفای نقش داشته باشه، از تولید کیسه های دوستدار محیط زیست و کاهش پلاستیک، مصرف بهینه به کودکان، از ممنوع کردن استفاده از ظروف یک بار مصرف پلاستیکی، از ایجاد دغدغه برای جلوگیری از آلودگی بیشتر و شرح مسئله و توضیح مسئله برای کودکان سعی کرده دغدغه رو و از بین این از فعالینی رو تربیت بکنه که واقعا کره زمین رو که خوشبختانه تنها مسئله که توی کره زمین مرزبندی و نژادبندی و به قول معروف هیچ گونه خط و نشانی نداره، از این لحاظ بحث آلودگی هوا هستش، یعنی حد و مرزی رو نمیشناسه و ما هم باید سعی کنیم که حد و مرزها رو کنار بذاریم و شهروندانی برای کره زمین تربیت کنیم که منافع این کره رو منافع خودشون میدونن و خودشون رو بخشی از این اکوسیستم میدونن. خیلی ممنونم و باز خوش آمد میگم خدمت همه شما و امیدوار هستم که در پایان امشب بتونیم علاوه بر اینکه بار دانش خودمون رو از این موضوع بیشتر میکنیم، به روش ها و راهکارهای عملی برسیم که ما رو هرچه بیشتر در این مهم یاری بده. همه از خونه ها فرار کردن، تمام خونه ها خالی از سکن است، آب تمام خونه ها رو گرفته، 19 روز میگذره. قلا محله تازاباد کوچه فاطمیه، مرغ و جوجه و گوسفند و گاو اینا مرده، هیچ لاشه ها رو جمع نکردن، کلا همه جا کثیفه. نمونش اینه، نمونش اینه، همه کثیف و هیچ رسیدگی به محله تازاباد نمیشه. سبب این دیوار داره کلا میره متوجه، یعنی هر ماشین سنگین که تو کوچه رد میشه بهش میگیم داداش یه باشتر برو، این دیوار من داره میره. ورشی جلیلره ورشی دادا نیم قریب یه اوی قلم برده پاسش نسایت کنه. وضعیت خانه ما را ببین آقای شورای چه اسم آبایی، این چیزا میگه خودت حل کنی چیزا را، آبایی برای ما کمک نمی کنه. آقا از اینکه فیلن هست برنا داریم
گفتم خونهایی که در حاشیه رودخانه هستن اونا تخلیه کنن. ما حداقل 1000 متر از خود رودخانه فاصله داریم. آب که هیچی خونه ما گرفته، با خود پای کوه هم آب اومده. تو 10 دقیقه این همه آب میاد بالا. اینجوریه که وضعیت روستا رو میبینید دیگه. مثلا امسال میخواستم برداشت کنن، گفت تا سال دیگه همین برداشتشون رو بخورن دیگه. هیچ این لوبیا بوده باغمونه، اون باغمونه که آب اومده خرابش کرده دیگه، قابل استفاده نیست هیچ. نه همینطوری بر بذاره میشه. اومده داخل یه خونه، خونه همون رو کل فرش و زندگی ما همه نابود کرد. من دیگه هیچی نمیدیم چکار کنیم، نه زندگی داریم نه هیچی. وضعیت خونه هم گرد دیگه متروکه شدن، قابل درست شدن، چون سطح زمین راحت 2 متر اومده بالا، انگل و لایی قابل درست شدن هم نیستن. الان مثلا میگن باید اینجا دیگه نقل مکان کنی. خب یه کسی که اینجا نقل مکان کنه باید زمین بخره، یه خونه بندازه با چی مونده واسش که بندازه دیگه. وضعیت بهداشتی اگه برید تو کمپ ها میبینی دیگه، روستا دورای 1000 نفر بیشتر هم جمعیت داره، با 400 دشویی دیگه راه نمیفته. دشویی چا ندارن، زمین سیرابه، چا ندارن. چاشون چقدر؟ 1 متر. بوی تعفن همین الان دیگه پشه زده تو به توش. آب خوردن نیست، هیچی نیست. میتونیم بگیم فقط اونا زندگان مرده ای هستن که در کنار قبرهایی که مال اقوام، قوم و خویش یا بستگانشون است، اونجا چادر زدن و در کنار این قبرها زندگی میکنن، که فکر میکنم اصلا این شاید در شأن انسانهای بزرگی نباشه، یا انسانها یا مردمهای این روستا برن در کنار قبرستون و روی خود قبرها اونجا زندگی بکنن. متاسفانه بر اثر این سیلاب روستا به صورت 100% تخریب و زمین های کشاورزی هم که در بستر رود قرار داشته و در جوار رود بوده اونا هم به طور 100% از بین رفته. برو خانم دکتر، برو تو بکسل نمی برو، ول کن دستتو، ول کن برش کن. فعالیت تیم شناسایی جمعیت اومده خیلی صورته که مناطقی که سیل زده رو تیم پیشرو اولی جلو و منطقه شناسایی میکنه، یه اطلاع رسانی میکنه، اقلام مورد نیازشون تو اقلام تهیه میشه، بار داده میشه و پسرشون به اون منطقه پخش میشه. سیلوهای چیزا داریم، وسایلمون هم دوباره میبریم، میریم سمت بالاتر که آب نیست. خونمون این 3 روزه تو آبه، من همینجا تو خونه میمونم، حتی اگه سیل بیاد
بالای بالا اینجا میام. هیچی نمیتونم بخرم، نمیتونم یک چال بخرم، نمیتونم چیزی بخرم. یه ماشین آجر 3 میلیون تومان با قرآن مجید با زحمت فراوان کشیدم تا این خونه آوردم. یعنی خیلی به زحمت کشیدم. ولی دیگه خونه از کاشی و اینا که اومد بالا فاضلابش اومد بالا داخل دیگه حتی مسائلم گفتم بذار ببازم باش. اگر یه روزنامه بیاد فقط می نویسم باخته، فقط می نویسم باخته، نویسم باخته. آب تا اینجاست توی خونه ها رفته، نمیدونم مردم بعضیا دارن زنگ میزنن، فامیلا خودمون دارن زنگ میزنن که میگن آقا بیایید برای ما یه کاری بکنید نجاتمون بدید بیایید. ای اگر اینا به فکر ما نباشن کی به فکر ما باید باشه؟ اینا رو گذاشته بودن که خب اینا کارساز نیست، ولی خب مردم دیگه دلشون به همین کیسه های خاک خوش بوده. متاسفانه بازم خونه هاشون تو آب رفت. حتی کشاورزی و باغ کشاورزی کرده بودیم که الان همهشون زیر آب رفته. و اینکه فردا آیا بعد 2 سال قبل این سیل هم اومده بود بهمون گفته بودن که پول بهتون میدیم وام میدیم، ندادن. آیا بعد از 2 سال بازم همین قصه تکرار میشه؟ واقعیت داره پول بهمون میدن 2 سال گذشته بعد 2 سال الان، یا اینکه بازم میره برای 2 سالهای بعد که سیل بیاد؟ اینجا احواز الان حدود 1 هفته است که ما اینجا داریم فعالیت میکنیم برای سیلزدگان حالا خوزستان. سلام، اینجا ستاد جمعیت امام علی هستش واقع در میدان انقلاب گوشه مهدی‌زاده پلاک 24. ما کار ستاد رو از 4 فروردین شروع کردیم، در واقع بعد سیل گلستان فروردین جمع‌آوری کمک‌های مردمی رو شروع کردیم. برای خود گلستان بیشتر کمک ها رو نقدی جمع کردیم و اونجا خرید شد. البته ستادامون توی مشهد و قربان و ساری یه سری کمک های رئیونالی هم ارسال کردن. بعد خود ستاد انقلاب بیشتر کمک ها برای اهواز و لرستان جمع شد. یه سری کمک ها مثلا هنرمندا توی ستاد رازی تئاتر مستقل که جمع شده بود به جمعیت امام‌علی تحویل دادن برای ارسالش، که همشون برای لرستان ارسال شد. تقریبا جمعاً ارسالی برای لرستان ستاد انقلاب و کمکایی که هنرمندا لطف کردن تقریبا 10 تا خاور بود و 2 تا نیسان، 2 تا بالغ چند تا ماشین سواری. برای اهوازم تا الان تقریبا 8 خاور بار ارسال شده.
خب تو این قسمت از برنامه قرار اولین سخنرانی بعد از مقدمه خانم زهرا رحیمی رو داشته باشیم که توسط خانم آنسه البرزی از دانشگاه یوسی ایرواین، دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در ایرواین ارائه میشه، که در معرفی ایشون آنسه البرزی دانشجوی دکترا در دانشکده مهندسی عمران در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در ایرواین هست. موضوع پایان نامه ایشون بررسی میزان آسیب پذیری زیرساخت‌ها و مقاومت آنها در برابر تغییرات شدید آب و هوایی به منظور افزایش ایمنی و دوام زیرساخت‌های موجود و در حال ساخت می‌باشد. و عنوان صحبت ایشون هست داستان سه سیل، از باران‌های شدید استثنایی تا سیل ناشی از فعالیت‌های انسانی. خب من از ایشون دعوت می‌کنم که تشریف بیارن و ارائهشون رو شروع کنم. من آنسه هستم و خیلی خوشحالم که توی جمعتون هستم تا درباره سیل‌های اخیر صحبت کنیم. تو گروه تحقیقاتی که من هستم استادم پروفسور آقا کوچک هستن و با همکاری بقیه همکارامون روی سیل‌هایی که تو سال 1397 و 98 اتفاق افتاد کار کردیم و عوامل انسانی رو بررسی کردیم و همچنین پدیده‌های آب و هوایی و پدیده‌های اقلیمی رو. در اواخر سال 1397، اواخر اسفند، و طی دو هفته سیلای خیلی گسترده‌ای تو ایران اتفاق افتاد. در طول فقط دو هفته تقریبا در سرسر ایران سیلهای مختلفی داشتیم که اولینش سیل گل استانهای شمالی بود، در این قسمت استانهای شمالی بود که هم استان مازندران هم گلستان سیل‌های خیلی زیادی داشتیم، رودخونه‌ها طغیان کردن و به صورت مشخص سیل گلستان خیلی وخیم بود. و بعد اون در پنج فروردین سیل خیلی شدیدی تو حوزه شهری شهر شیراز داشتیم و خسارت‌های جانی و مالی خیلی زیادی داشت و تقریبا کمتر از یه هفته یه سیل خیلی شدیدی در حوزه‌های کرخه و کارون اتفاق افتاد که بیشترین آسیب تو استان لرستان بود. برای اینکه بهتر بتونیم این تشکیل سیلاب رو بررسی کنیم، بهتر به پدیده تبدیل بارش به روان‌آب نگاهی بندازیم. به این صورتی که ما وقتی یه حوزه آبریز داریم، وقتی بارش اتفاق میفته، این بارش بعد تغییرات زیادی تبدیل به روان آب میشه یا همون جریان رودخونه، و اگه این جریان رودخونه بیشتر از حدی باشه رودخونه طغیان میکنه. یکی از پارامترهای مهم رطوبت خاکه. اگه خاکمون اشبا باشه، برای همین ظرفیتی برای جذب آب بیشتر بارش وجود نداره و بیشتر بارش تبدیل به روان آب میشه و این خیلی نکته تاثیرگذاریه. ولی برعکس، اگه خاکمون اشباع نباشه، مقدار زیادی از بارش وارد خاک میشه و روان آب کمتری خواهیم داشت. پارامتر دیگه که خیلی تاثیرگذاره برف هست، مخصوصا در حوزه‌های کوهستانی مثل همین حوزه کرخه و کارون که سهم زیادی از روان‌آب از ذوب برف ناشی میشه. وقتی ذوب برف اتفاق بیفته روان‌آب حاصله رو خیلی شدیدتر میکنه و به این صورته که یا بر اساس گرما، زیاد شدن درجه هوا این ذوب برق اتفاق میفته و یا بارش روی برف اتفاق میفته، یعنی روی سطح برفی که داریم بارون اتفاق میفته و برای همین این حجم زیاد برف خیلی سریع تبدیل به روان آب میشه. همونطوری که گفتم سیل اول در استان گلستان بوده توی حوزه آبریز گرگان رود. حوزه آبریز گرگان رود از ارتفاع کوهستانی شرق استان گلستان شروع میشه و به سمت دریای خزر میره.
و بارش هایی که در اواخر اسفند تو این حوزه آبریز اتفاق افتاد خیلی هم گسترده بوده و هم خیلی شدید بوده و مخصوصا نسبت به سیلاب‌های قدیمی که مثلا در سال 2001 ما سیل خیلی شدیدی داشتیم که خیلی ثبت تاریخی شده، خیلی خسارت جانی داشته، خسارت مالی داشته، ولی اونا تو حوزه‌های آبریز کوچیک‌تری اتفاق افتادن و در تابستون مثلا در شهریور و یا در مرداد اتفاق افتادن که بهشون میگیم سیل ناگهانی. بنابراین از این لحاظ این سیل خیلی متفاوت بوده که در اواخر زمستون اتفاق افتاده. برای مثال بعضی از ایستگاه‌های هواشناسی تقریبا نصف ظرفیت مجموعه بارش سالانه‌ای که میگیرن رو تو چند روز فقط گرفتن. همچنین چیز دیگه‌ای که تو این سیل خیلی بولد بوده اینه که سیل که تو استان گلستان اتفاق افتاد از شهر گنبد بوده تا شهر آقلا و به خاطر دلایلی که بعداً اشاره میکنیم آب سیل تقریباً یکی دو هفته بعد از سیلاب اینجا مونده بود و از این عکسای ماهواره سنتینل مشاهده میکنید که گسردگی آب در چه حدی دور شهر آقلا هست که محاصرش کرده. همطوری که گفتم بارش مهمترین پارامتر برای بررسی سیلابه. ما اینجا بارش های بلند مدت استان گلستان رو بررسی کردیم و اینجا من دراز مدت ترین ایستگاه رو آوردم، ایستگاه گرگانه که حدود 70 سال ما آمار داریم و برای اینکه سیل رو بررسی کنیم اینطوریه که تو هر سال میایم مازیموم یعنی بیشینه بارش اون سال رو استخراج میکنیم. برای مثال مثلا در 1977 میبینیم که مثلا بارش 24 ساعت همون بیشترین مقدارش چی بوده و این نمودار آبی که میبینید همین بارش های 24 ساعته در ایستگاه گرستان هستن. بر اساس تحلیل فراوانی که انجام دادیم و همینطوری که شما میتونید ببینید این ستاره قرمز سیل اخیر 2019 هست. میبینیم که بارش تو سال 2019 خیلی بیشتر از بارش های تاریخیش بوده. این حدود مثلا 150 میلیمتر هست ولی در سالهای گذشته کمتر بوده و دوره بازگشت متوسط این بارشامون بیشتر از 200 سال بوده، یعنی هر 200 سال ما انتظار داریم که این بارش اتفاق بیفته. مسئله دیگه که خیلی مهم هست روند تغییرات این بارش ها هست. مثلا تو این شکل نمودار سمت چپ نمودار آبی همون بارش های بیشینه سالانه هستن، میبینین که به مرور زمان یه روند افزایشی هست، یه روند افزایشی وجود داره، یعنی این که هر سال داره این بارش های که اصولاً تبدیل به سیلاب میشن اینا دارن شدیدتر میشن. و از طرف دیگه ما همچنین کل مجموعه بارش سالانه رو بررسی کردیم، یعنی جمع بارش هایی که در ایستگاه گرگان اومده و به صورت نمودار میله اینجا نشون دادیم که به رنگ سبزه. میبینیم که برعکس کل بارش سالانمون روند کاهشی داشته و این خیلی جالبه و نشون میده که ما به مرور زمان داریم سالهای کم آبتری داریم، یعنی به طور کل تو اون سالا آبای کمتری میاد ولی همون آبای کمتر تو اتفاقهای شدیدتری به وقوع میپیونده و این واسه سیلاب خیلی مهم هست. همینطور ما زمان سیل رو بررسی کردیم چون زمان سیل هم خیلی مهمه. تو این نمودار سمت راست میبینید که اگه به صورت تاریخی ببینیم در هر سال اون مقدار بیشینه بارش تو کدوم ماه اتفاق افتاده ملاحظه می‌کنید که
به صورت متوسط توی پاییز اتفاق میفته، ولی ما این سیل رو تو اواخر زمستون داشتیم و میدونید که سطحایی که ما تو استان گلستان داریم، گلستان، وشمگیر و بوستان، چون که اینا هدف ذخیره سازی آب برای تابستون رو دارن، برای همین در اواخر زمستون تقریبا پر آبن و برای همین اینم خیلی تاثیرگذار بوده تو سیل‌های اخیر. علاوه بر اون پارامترهای اقلیمی و آب و هوایی، همیشه مداخله‌های انسانی هم خیلی تاثیرگذاره. مثلا ما تو استان گلستان جنگل زدایی رو بررسی کردیم و همینطور توسعه شهری خیلی باعث میشه که مقدار سیلاب بیشتر بشه به خاطر اینکه روان‌آب بیشتری حاصل میشه. برای مثال بر اساس داده‌های ماهواره‌ای مودیس که پوشش گیاهی رو محاسبه میکنه، ما برآورد کردیم که فقط طی 10 سال حدود 11% جنگل زدایی داشتیم و این خیلی عدد قابل ملاحظه ای هست. همچنین همونطوری که گفتم، چون که تقریبا سال 1397 سال پر آبی بوده، تقریبا سدها حتی 2 هفته قبل این سیل پر بودن، تقریبا مثل سد گلستان که بزرگترین حجم تنظیمی رو داره و در بالا دست گنبد هست و بعد از این سد سیل اتفاق افتاده. و برای همین اگه یه طوری بود که میشد با مدیریت سد ظرفیت سیلاب و کنترل سیلاب بیشتری رو در نظر میگرفتیم، میتونستیم در پایین دست این سیلها رو بهتر کنترل کنیم. بعد سیل گلستان، سیل شیراز در 5 فروردین اتفاق افتاد. این سیل سیل متفاوتی هست، چون این سیل بهش میگن سیل ناگهانی، تو حوزه آبریز خیلی کوچیکی اتفاق افتاد. این حوزه آبریز که یه قسمتش رو اینجا ما نشون دادیم، اسمش حوزه تنگ الله اکبر یا دروازه قرآنه و که رودخونه آبزنگی از میونش میگذره و این حوزه آبریز بخشی از حوزه رودخونه خشکه که رودخونه اصلی است و از وسط شهر شیراز میگذره. همطور که ملاحظه میکنی این حوزه کوچیک خیلی شیب زیادی داره، حتی شیب ماکزیمومش به حدود 60% هم میرسه و همینطور چون که پوشش گیاهی نداره، واسه همین احتمال وقوع سیل ناگهانی خیلی توش زیاده. ولی بازم تغییرات خیلی زیادی که ما تو دههای اخیر تو این حوزه آبریز اتفاق افتاده، سیل رو تشدید کرده. به این صورته که در انتهای حوزه از این قسمت بالادست شروع میشه و اینجا رودخونه هست. در انتهای حوزه یه استخر جمع‌آوری آب هست و این استخر جمع‌آوری آب به وسیله یک لوله 1.5 متری تخلیه میشه و این لوله از زیر جاده‌ای که تعریض شده برای هایوی، از زیر اون میره به رودخونه خشک میریزه که بعداً به جزئیات این اشاره میکنیم. دوباره بازم ما بارش دراز مدت رو اینجا بررسی کردیم. همون بارش های سالانه بیشینه هستن، بارش 24 ساعته. ملاحظه میکنیم که بارش ستاره قرمز، بارش سال 2019 که اتفاق افتاده، خیلی بارش شدیدی نبوده نسبت به تاریخیاش و ما اصولا این بارش ها حتی بارش های کمتر از 5 ساله بودن و پس بارش عامل اصلی تو سیل شیراز نبوده. و برای اینکه بهتر عوامل مداخله انسانی یا عوامل انسانی رو بررسی کنیم، بازم عددهای ماهواره استفاده کردیم که
بر اساس جمعیت و توسعه شهری هست. برای دو سال پایه 1975 و 2015 این کل شهر شیراز هست. میبینین که چقدر توسعه شهری افزایش پیدا کرده و حوزه تنگه الله اکبر رو با قرمز نشون دادیم. اینجا محدوده حوزه آبریز آبزنگی است که سیل توش اتفاق افتاد و مشاهده میکنین که حدود تقریبا یه سوم این حوزه دچار توسعه شهری شده. و به خصوص به غیر از توسعه شهری، ساختن یعنی عریض کردن جاده شیراز تاثیرگذار بوده خیلی تو سه. حدودا در اواخر دهه 1980 جاده‌ای که از زیر دروازه قرآن می‌گذشت چون بار ترافیکی رو نمی‌تونست تحمل کنه اونو می‌خواستن عریض کنن، برای همین بستر طبیعی رودخونه رو که کنار این جاده بود اینجا اونو پر کردن و به جاش یه لوله 1.5 متری گذاشتن که این لوله متاسفانه ظرفیتش کم هست و کمتر از سیلاب اخیر بوده. و همینطور بر اساس گزارش‌هایی که هستش مشخصه که لای روبی این لوله هم خوب انجام نگرفته بود و وقتی که میخواست این لوله از استخ خارج بشه اونجا مسدود شده بود، برای همین استخ پر شده بود و سیل اونجا اتفاق افتاد. سیل بعدی که در حدود 11-12 فروردین اتفاق افتاد تو دو تا حوزه بزرگ کارون و کرخه بوده، اونم سیل‌های بزرگی بوده، ولی استان لرستان بیشترین خسارت رو دیده، مخصوصا استان لرستان تو شهرهای خرم‌آباد، معمولان و پلدختر بیشترین خسارت رو دیده. استان لرستان به این صورته که از دو حوزه کرخه و کارون تشکیل شده. تو حوزه کارون چون سطح‌های بیشتری داشتیم خیلی سیل فقط رودخونه طغیان کرده و خسارت زیادی نزده، ولی تو حوزه کرخه که اینجا شهر خرم‌آباد هست و رودخونه کشکان که میاد به این سمت، تو این رودخونه کشکان سیل‌های خیلی بدی اتفاق افتاده. بازم اگه بارش در استان لرستان رو نگاه کنیم تو ایستگاه خرم‌آباد بر اساس بارش‌های دراز مدت، ما اول بارش 24 ساعته رو بررسی کردیم که ستاره آبی هست. بارش در لرستان زیاد بوده ولی بازم در سال‌های قبلی مثل 2016، مثل 1993 یا 4 بارش‌های مشابهی تقریبا داشتیم ولی به سیل چنین وخیمی تبدیل نشده. پس ما دنبال دلیلش گشتیم و برای همین بارش‌های 10 روزه رو بررسی کردیم. دیدیم که بارش 10 روزه 2019 بسیار بیشتر از بارش‌های تاریخیش بوده. تو نمودار قرمز بارش 10 روزه هست، ستاره قرمز. برای اینکه اینو دقیق‌تر متوجه بشیم چی بوده، ما بارش‌های ساعتی رو بررسی کردیم موقع سیل لرستان و 2 هفته قبل از سیل لرستان. تو این نمودار ما بارش 6 ساعته رو داریم. می‌بینید که وقتی سیل لرستان اتفاق افتاد ستاره آبی بارش شدید بوده، ولی 5 روز قبلش دقیقاً یه بارشی اندازه همون بارش داشتیم و این خیلی عجیبه که دوتا پدیده بارش خیلی شدید فقط به فاصله 5 روز اتفاق افتاده. و چون که 5 روز قبلشون بارش شدید اومده، باید بگم این 5 روز قبل همون موقعی بوده که سیل شیراز هم اتفاق افتاد، چون جبهه هوایی تو کل جنوبش غربی بود. بعد اینکه این بارش شدید رو داشتیم خاک اشباع شده و برای همین شدت روان‌آب حاصله تو این روز خیلی بیشتر بوده. ما همینطوری دادای رطوبت خاک رو از
اطلاعات ماهواره‌ای به دست آوردیم که تقریبا اینو نشون میده. برای مثال ستاره قرمز که سیل لرستان هست و نشون میده، میبینید که دقیقا یه روز قبل سیل رطوبت خاک حد اکثر بوده، 25 حد اکثر بوده، ولی مثلا در سال 2016 که ما تقریبا یه بارش مشابه داشتیم ولی یه روز قبلش رطوبت خاک خیلی زیاد نبوده، خیلی سیل شدیدی اتفاق نیفتاده. عامل دیگه ای که خیلی مهم هست برف حوضه است، مخصوصا برای حوضه‌هایی که کوهستانی هستن. اینجا همون استان لرستان هست که این شهر خرم‌آباده که قسمت چپ حوضه کرخه است و قسمت راست حوضه کارون. میبینید که بر اساس داده‌های ماهواره‌ای مودیس سطح برف دقیقاً بعد این قسمت‌های آبی و سفید سطح برف رو نشون میده، یعنی مناطق کوهستانی که برف هست. میبینید که برف دقیقاً بعد سیلاب خیلی کاهش پیدا کرده و این نشون میده که طی همون دو سه روز همه این برفا ذوب شدن و این نشون میده که بارشی که اومده باعث ذوب برف شده که ما بهش میگیم پدیده بارش روی سطح برف. و برای همین حجم ذوب برف، این حجم این همه برف که تبدیل به آب شد، سیلو شدیدتر کرده. همینطور در استان لرستان عوامل انسانی هم تاثیرگذار هستن. مثلا در شهر پلدختر که اینجا دوتا عکس ازش میبینید، میبینید که این رودخونه کشکانه، قسمتی از بالادست رودخونه کرخه و میبینید که توسعه شهری تا دقیقا در کنار رودخونه هست و حریم بستر، حریم رودخونه رعایت به نظر میاد که رعایت نشده و برای همین عرض رودخونه از نسبت به حالت طبیعیش کمتر شده و برای همین وقتی اگه سیلی اتفاق بیفته چون عرض کمتر شده ارتفاع آب بالاتر میاد. حتی وقتی ما سیل بند میسازیم یا داک، اونام درسته به صورت کلی ریسکو کم میکنه، ولی اگه سیلی اتفاق بیفته یا شکستی اتفاق بیفته اون آب حاصله ارتفاع بالاتری از حالت طبیعیش خواهد داشت. و برای همین خیلی مهمه که حریم بستر حتما تو این حوزه ها رعایت بشه تا وقتی اگه سیلی میاد خسارت جانی و مالی کمتری داشته باشیم. به طور خلاصه تو استان گلستان بارشامون شدید بوده و بارشای تقریبا 200 ساله بوده، ولی عوامل انسانی مثل جنگل زدایی، توسعه شهری خیلی تاثیرگذار بودن تو این سیل. همینطور توی شیراز ولی به صورت برعکس بارش اصلا شدید نبود، یعنی بارش خیلی شدید نبوده، خیلی عامل اصلی نبوده، ولی به خاطر تغییراتی که توی بستر طبیعی رودخونه دادن، به خاطر ظرفیت نامناسب لوله و همچنین عوامل دیگه که گفتیم، این سیل خیلی وخیم بوده و خیلی خسارت جانی داشته که تو ذهن همه هم مونده. و همینطور در لرستان هم بارشمون زیاد بود، ولی مهمتر از اون این بود که دوتا بارش شدید در فقط مدت 5 روز اتفاق افتاد و این نشون میده تعداد بارش‌های حدیمون داره بیشتر میشه. و همینطوری کم عرض کردن رودخونا و رعایت نکردن حریم بستر رودخونه تاثیر زیادی تو لرستان داشته. خیلی ممنون از شما. اگه سوالی هست. محسن مسگران استادیار علوم گیاهی در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در دیویس هست. پیش از این به چندین سال در مورد پویایی جمعیت و مدل سازی اقلیمی گونه های گیاهی در دانشگاه ملبورن کار کرده. وی با استفاده از مدل‌های آماری و فیزیکی پویایی زمانی و مکانی اکوسیستم‌های کشاورزی را مورد بررسی قرار داده.
خب همونجور که احتمالاً از پس زمینه ایشون حد زدید، صحبتی که ایشون قرار بکنن به طور مستقیم مرتبط با سیل‌ها نخواهد بود، بلکه یه صحبت پایه‌ای‌تر و بنیادی‌تر درباره اکوسیستم هست و اینکه چه اهمیتی داره و چطور این در طولانی مدت باعث میشه که یک کشور به یک چنین مشکلات و چالش‌هایی برخورد کنه. عنوان صحبتشون هست ارزش اکوسیستم ها و تنوع زیستی. من از ایشون دعوت میکنم که تشریف بیارن روی. سلام عرض میکنم خدمت همین دوستان عزیز، خیلی ممنون که تشریف آوردید. همینطور که امیر جان اشاره کردن، من تخصصم سیل شناسی و هواشناسی نیست، من در حیطه کشاورزی و اکولوژی کار میکنم و چیزی که میخوام ارائه کنم، سیل عنوان یک بخشی از میشه بهش نگاه کرد، جز به یکی از اون سرویس هاییست که اکوسیستم برای ما به ما ارائه میکنه. و خانم رحیمی اشاره کردن به بحث تصمیمات انسان محورانه و این منو یاد یه داستانی انداخت که خیلی مرتبط با همین چیزی که قرار ارائه کنم. میگن یه روزی موسی پیامبر داشت راه میرفت، یک کرم رو دید، بعد برگشت به خدا گفت که این کرم رو برای چی آفریدی؟ چیه؟ چه کار چه به درد میخوره؟ و میگن خدا برگشت بهش گفت که موسی این کرم هم تا بال صد بار از من همین سوال پرسیده که این موسی رو برای چی آفریدی؟ حالا ما هم تقریبا نگاهمون به اکوسیستم، حالا شاید شانس من بوده که خیلی از دوستان فنی هستن، رشته فنی درس خوندن، کامپیوتر ساینس و اینها، هر موقع با اینا صحبت میکنن همه چیز رو از نگاه اقتصادی میخوان ببینن، خب سودش چیه، ارزشش چیه. برای همه تصمیم گرفتم در مورد این موضوع حرف بزنم که اون کرمه به چه درد میخوره. حالا امیدوارم بتونم تا حدودی این رو توضیح بدم. قبلش چند تعریف ارائه بدم از اینکه خودن اکوسیستم چی هست، اکوسیستم سرویس چی هست و اینها. اکوسیستم به مجموعه همین موجودات زنده و محیط اطرافشون که با همه فانکشن کارکردی رو ارائه میدن میگن، مثل جنگل ها، اکوسیستم جنگلی، یا نمیدونم اگرو اکوسیستم ها که سیستم کشاورزی هستن. بایودایورسیتی هم و تنوع زیستم که کاملا قابل درک، اون تنوعی که در موجودات زنده میبینیم میتونه در سطح ژنتیکی مطرح بشه، در سطح گونه باشه، جمعیت باشه، یا حتی فانکشن باشه، کارکردها باشه. و اکوسیستم سرویس هم اون منفعتیه که دوباره دیدگاه انسان محوران است، منفعتیه که انسان از این اکوسیستم ها میبره. و این موضوع پیشتر خیلی مطرح نبود و اکولوژیست ها معمولا این رو به صورت خیلی انتزاعی شاید ارائه میکردن، خیلی مردم براش جا نیفتاده بود که خب حالا به چه درد میخوره. تا اینکه یه پیپری این آقای کوستانزا از دانشگاه مریلند چاپ کردن مجله نیچر و اومد گفت که آقا این زمین چند، کل زمین رو بخوایم حالا روش قیمت بذاریم بدون در نظر گرفتن منابع نفتی و گازی و انرژی و اینا، این کلش چقدر میارزه؟ و برآوردشون 33 تریلیون دلار بود. که حالا کاری که کردن، اومدن کل این خدمات یا کارکردهایی که از اکوسیستم انسان میتونه بگیره رو به 17 گروه تقسیم کردن، که اینجا یه لیستی خاص من اینجا آوردم، اون لیستی که اینا ارائه کردن، مثل تنظیم گازها، نمیدونم آب، خاک، پالینیشن، گردافشانی و مسئله هازا. که و این هم یه مثالی هست از ارزش دلاری این سرویس ها برای جنگل، فقط برای اکوسیستم جنگل، برای نمیدونم مراتع داشتن، برای دریا داشتن، رودخانه ها داشتن. این فقط برای جنگلشه که حدودا 999 دلار گفتن هر جنگل، این در سطح جهانی هم انجام دادن، ارزش هر هکتار جنگل حدود 1000 دلاره و کلش هم که حدود 4 تریلیون میشه. و این مقاله آغازگر یه سری کار تحقیقاتی خیلی جدی‌تر شد بعدش، مثل
و بعد اصلا یه سازمانی در سال 2001 در UN به وجود اومد که کارش همین شد که بیاد این روش مطالعه رو اصلا سیستماتیک و استانداردش کنه و اینا اومدن 4 نوع سرویس کلی رو برای اکوسیستم ها در نظر گرفتن، تقسیم بندی کردن. یکیش همین پروویژنینگه که از نوع فراهمیه، حالا من اینو بیشتر توضیح میدم. یه عده از این خدماتی که ما میبینیم از اکوسیستم حالت بیشتر تنظیم کنندگی داره، یه عدهش حالت پشتیبانی هست، یه عدهش هم بخشای فرهنگی و آیینی و تفریحی هست. مثل اینکه شما میری یه رستورانی، اگه بغلش یه چارت درخت باشه، یه ویوی خوبی داشته باشه، بیشتر پول میدی. یا موقعی که هتل اجاره میکنی، اگه رو به دریا باشه، رو به جنگل باشه، بیشتر ازت پول میگیرن. این تیپ هاست. حالا من دوتای اولی و تا حدود سومی رو بیشتر روش بحث خواهم کرد. در مورد اون جنس فرهنگی، خب مهمترینش غذاست. اگرو اکوسیستم ها دارن غذای ما رو تولید میکنن. همین الان ما تقریبا بیش از نیاز بشر غذا تولید میکنن. درسته که حدود 900 میلیون چیز داریم، فقر آدم داریم که فقر غذایی دارن، ولی از لحاظ تولید ما بیشتر تولید میکنیم و این توزیعشه که عادلانه نیست. و پیش بینی میکنن که تا سال 2050 با افزایش جمعیت جهان به حدود 9 میلیون ما باید 70% این تولید غذامون رو بیشتر کنیم و اون الان یک چالش بزرگ است، چون کشاورزی یکی از، والا من داشتم کشاورزی میتونم اینو بگم، یکی از مخربترین سکتورهای اقتصادی هست و این تعادل رو چه شکلی حفظ کنیم، از طرف غذا برای مردم تولید کنیم و محیط زیستمون هم نگه داریم. نوع دیگه ای که از این اکوسیستم ها از نوع فراهمی هست مثل بایوفیول ها هست، مثل چوب هست، مثل پشم هست، مثل چرم هست. اینا همه رو به نوعی داریم از محیطمون میگیریم، محیط زیستمون میگیریم. خود آبهای شیرین هستن یا گیاهان دارویی. گیاهان دارویی تقریبا 70% تمام داروهایی که برای سرطان استفاده میشن منشأ گیاهی و طبیعی دارن و میگن که والا برآوردها اینه که بین 80 تا 120 میلیارد دلار ارزش تجارت گیاهان دارویی هست. و این گیاهان دارویی هم یه چیزی هست که ایران خیلی غنی، ما گیاهان دارویی خیلی زیادی داریم، حدود 28,000 گیاه در دنیا شناسایی شده که اینها به نوعی خاصیت دارویی دارن، ولی تا الان ما فقط حدود 16% از اینها رو به نوعی استفاده کردیم یا میدونیم و ازش اطلاع داریم. و ایران خوشبختانه خیلی غنیه. ما حدود 2300 گونه گیاهی تو ایران داریم که به نوعی خاصیت دارویی دارن، ولی از این 2300 تا حدود 200 تاش هست که در به صورت سنتی تو عطاری‌ها و اینا ازش استفاده میکنیم. و صادرات ایران هم توی بخش گیاهان دارویی حدود 500 میلیون دلاره که البته سهمش از تجارت جهانی خیلی کمه، چیزی بین 80 تا 120 میلیارد دلاره، ولی ایران با این ریچنس و غنی تنوعی که در گیاهان دارویی داره جایگاه خوبی نداره. و اون چیزی هم که تولید میکنیم توی 7 گیاه ایران رتبه اول داره، مثل زعفرون و گل محمدی و آموزه هست، اون گیاه گون هست که ازش کدیرا میگیرن، ولی اینها بیشتر به صورت فلعی و خام فروشیه. ما اینا رو فراوری نمی کنیم و اون ارزش افزوده رو ایجاد نمی کنیم، همینجوری می فروشیمشون. و حتی من اصلا خوشحال نیستم حقیقتا از اینکه تو 7 گیاه، به خصوص این آموزه که یه گیاه خیلی گسترش فراوانی هم نداره و تمامش رو دارن از کوه ها اینا جمع میکنن، من نمیدونم این چقدر پایدار هست جمع‌آوری این گیاه ها، برای همین جای خیلی خوشحالی هم نداره که ما توی 7 رتبه اول. تو زعفرون خوبه، خب زعفرون رو کشت کار میکنیم، سنتش هم داشتیم و میدونیم چجوری کشت کار کنیم. یه گیاه کم آبی هم هست،
بعد یه خورده من تو روش بیشترم کار بکنیم. نوع دیگه ای از سرویس ها که گفتم ریگولیتینگ هستن، توی تعدیل شرایط اقلیمی هستن. این جنگل رو که میبینیم اینا همه تأثیر دارن روی اقلیم ما، خنک کردن، گرم کردن اقلیم. هر هکتار دوباره برآورده که کردن حدود هر هکتار درخت، حالا بسته به جنسش، سایزش، عمرش فرق میکنه، برای میتونه برای 8 تا 18 نفر اکسیژن تولید کنه. یعنی این حالا درسته 21% اتمسفر اکسیژن هست و خیلی ما محتاجش رو شاید نباشیم، ولی باز هم عدد کمی نیست. و توی امریکا فقط ارزش درخت‌هایی که توی چیز دارن، توی منطقه شهری دارن رو در جلوگیری آلودگی هوا حدود 3-4 بیلیون دلار برآورد کردن و حدود 67 میلیون تن اکسیژن این درخت‌ها دارن در سال توی امریکا تولید میکنن. یه بخش دیگرش که ربط داره به تغییر اقلیم و گرمش جهانی، این تسبید یا ترسیب کربن هست که این درخت‌ها به صورت فعال دارن CO2 هوا رو جذب میکنن از طریق فتوسنتز و اکسیژن پس میدن و این CO2 در بدنه درخت میمونه، جذب میشه و کمک میکنه به کاهش CO2 محیطی. و دوباره فقط ارزش این همین عمل که با کربن تکس و اینا حساب کنیم، میگه نزدیک نیم بیلیون دلار ارزش این درخت هاست در از لحاظ کاهش CO2 هوا در امریکا. جنگل های درخت های داخل شهر رو میگم، نه جنگل ها، اون اگه حساب کنیم خیلی عدد بزرگتر خواهد شد. و در کل در کلش بر کل جنگل ها اگه در نظر بگیم بوده 37 میلیون دلار میشه. یعنی ارزش کربن سکوستریشن به ترسیب کربن جنگل های امریکا حدود 4 تریلیون دلار. عمل دیگه که اتفاق میفته این جنگل های این اکوسیستم میتونه به ما بده، فیلتر آب، تصفیه آب هست. یه مثال خیلی خوبش تو نیویورکه که میگن آب شهر نیویورک خیلی آلوده شده بود. سازمان حفاظت محیط زیست امریکا APA گفته بود که شما باید این رو یک کارخونه تصفیه دوباره بسازید. حساب کردن دیدن بین 6 تا 8 بیلیون دلار خرجشه که برن دوباره تصفیه گونه جدیدی بسازن و حدود 300 400 میلیون هم خرج سالیانه شه. و دلیل آلودگی آب هم چی بود؟ این بود که در بالادست کشاورزی گسترش پیدا کرده بود، جنگل ها رو قطع کرده بودن و کلی مواد شیمیایی از این کشاورزی وارد آب و اینا میشه. کاری کردن رفتن سراغ کشاورزا، سراغ مردم اونجا، از طریق مشوق‌های مالی و آگاهی رسانی، روش‌های بهتر کشاورزی، با هزینه حدود 1-2 بیلیون دلار سرتای قضیه رو جمع آوردن و اینا دیگه نرفتن تصفیه خونه جدید بسازن. فقط با احیا کردن جنگل‌ها و کشاورزی بهتر تو منطقه بالادست، آب نیویورک رو دوباره به حالت معمولیش رسوندن. بحث دیگه در مورد حشرات گرد افشان هست و بعدش هم اشاره میکنم به سیل ها. این حشرات گرد افشان از همون جنس کرم هست که گفتم، یعنی حدود 80% گیاه ها که تو کره زمین وجود دارن، اینها برای تولید مثل و تولید بس به نوعی به گرد افشان چیزی احتیاج دارن. و ما حدوداً از هر 4 گیاه زراعی که داریم به عنوان غذا استفاده میکنیم، 3 تاش رو به نوعی میوهش یا بذرش داریم استفاده میکنیم. و هر موقع بذر رو میوه استفاده میکنیم، یعنی که باید گرد افشانی اتفاق بیفته. و حالا برای امریکا حساب کردن این ارزش گرد افشان ها تو تولید محصولات غذایی امریکا حدود 29 میلیون دلار. همین زنبورایی که میچرخن 29 میلیون دلار ارزششونه. کل صنعت بادوم کالیفرنیا تمام وابسته به گرد افشان است. میلیارد دلار. آره بیلیون میلیارد دلار. من بعضی موقع اینا براتون میگم. یا اگه نمیدونم کافی دوست دارید، شکلات دوست دارید،
اینا همه محصول حشرات گرده افشان هستن. بدون گرده افشان ها هیچ کدوم از اینا رو ما نخواهیم داشت. و یکی از الان مشکلات اصلی بیماری دارم اینه کلونی کلابس که جمعیت حشرات گرده افشان رو به افول و کلی هم دارن کار میکنن که اینو چه شکلی دوباره احیا کنن. در ایران هم من با یکی صحبت میگردم انگاری چنین مشکلی دارم، ولی از اینکه چقدر سطحش وسیع هست و اینهاش رو خبر ندارم. یکی دیگه از این سرویسایی که ما از اکوسیستم میگیریم و که خیلی مرتبط با بحث امروز هست این کاهش خطرات سیل هست. یه جنگل به شکل‌های مختلف میتونه از بروز سیل‌های مخرب جلوگیری کنه. یکیش اینه که همون بارندگی که داره اتفاق میفته توسط کانوپی گیاه ضربش گرفته میشه، شدتش کم میشه، میخوره به شاخ و برگ گیاه، با تومنه تر اون موقع میاد روی زمین میشینه. و حالا درختان سوزنی برگ میگن بهتر هستن. یه دلیلش هم اینه که اینا همیشه سبزن، یعنی تو زمستون و پاییز و اینا که ما بارندگی زیادی داریم و پهن برگ و معمولا برگاشو ریخته برمی میتونن خیلی جلوی این بارون رو بگیرن، اینها برگ دارن و میتونن بهتر عمل کنن. و بعد از اونم که تازه این آب اومد رو زمین میخواد افقی حرکت کنه، خود درخت، تنه درخت و بقایای گیاه اینها یه نوع استکاکی ایجاد میکنن که بهش هم میگن هایدرولیک رافنس، که دوباره جلوی سرعت روان آب رو میگیره. و بعد که این اتفاق افتاد سرعت نفوذ آب بیشتر میشه به داخل خاک و دوباره چون این درخت ها و این گیاهان ماده عالی زیادی تولید کردن و این با خاک آمیخته شده، نفوذ آب هم بیشتر خواهد بود و خاک هم ظرفیت نگهداری آبش بیشتر خواهد بود. ما هرچی ماده عالی خاکمون بیشتر باشه تو خاک، ظرفیت نگهداری آبون هم بیشتر میشه. اصلا یکی از مشکلات اصلی کشاورزی ایران کمبود ماده عالی خاکه، که خاک هم خیلی سنگین و رطوبت خوب نمیتونن نگه دارن. و بعد از اون خب کاهش فرسایش خاک رو خواهیم داشت، ریشه درخت خاک رو نگه میداره و در نهایت آبی هم که از این جنگل ها روانه یا رودخونه یا هر جای دیگه میشن خالص‌تر و صافتر هستن. و اون رسوباتی هم که میبینید اومده تو خونه ها، اگر هم اتفاق بیفته اون حجم و رسوبات هم کمتر خواهد شد. حالا یه سری تو ایران هم مطالعه انجام دادن که ارزش گذاری کنن روی جنگل های ایران. یه موردش این آزمایشی بوده که توی کرمانشاه انجام دادن و ارزش ترسیب کربن رو توی این جنگل‌های بلوط کرمانشاه حساب کردن که گفتن حدود 150 میلیون دلار در سال ارزشش است. و من آدم می‌دونم این چقدر هم اکسیژن تولید می‌کنن در سال. از داده‌های مطالعه استفاده کردم که اینجا می‌بینید این قطر تنه درخت است و این میزان اکسیژنی که این تولید می‌کنه. و قطر تنه درخت این طبق گزارشی که داده بودن درخت کرمانشاه حدود 18 سانتی متر 19 سانتی متر بود که حدود 42 کیلوگرم در هر درخت میتونه در سال اکسیژن تولید کنه. یعنی 3 میلیون تن هم این درخت های کرمانشاه دارن اکسیژن تولید میکنن. برای مازندران، درخت های مازندران هم انجام دادن و اونا حتی اومدن نمیدونن ارزششون در حفظ و نگهداری آب، محافظت از خاک، نمیدونم چرخه عناصر غذایی اینا رو هم بررسی کردن و در مجموع حدود 1400 میلیون دلار ارزش جنگل‌های شمال ایران رو برآورد کردن. مطلب دیگه که میخوام بگم بایودایورسیتی هست یا تنوع زیستی که گفتم. و این اهمیتش اینه که تمام این اکوسیستم سرویسایی که ما داریم اینها به نوعی وابسته و به تنوع زیستی هستن. اگه گردافشانی اتفاق میفته به خاطر حشرات هست، تنوعی که حشرات گردافشان داشته باشیم تولید بیشتری خواهیم داشت
چرخه های نیتروژن، CO2 داخل خاک، اینا همه دوباره باز به تنوع زیستی برمیگرده و اکولوژیست ها معمولا این فرضیه رو دارن که تنوع بیشتر باعث پایداری یا ثبات بیشتر اکوسیستم میشه. حالا اون ثبات چی هست رو سه تا ایندکس، سه تا پارامتر براش در نظر میگیرن که حالا خیلی مهم نیست، ولی در کل این ریداندنسی یا کارکردهای مضاعفی که در داخل سیستم به واسطه تنوع زیستی به وجود میاد، محیط زیست رو در برابر این نمیدونم حوادث ناگهانی به نوعی بیمه میکنه. فرض کنید مثلا ما سه نوع گیاه داریم که اینها نیتروژن خاک، نیتروژن هوا رو دارن تثبیت میکنن. حالا به هر دلیلی یکیش رو دوتشون از دست بدیم، یکی دیگه هنوز هست توی سیستم که بتونه اون کار رو انجام بده و بنابراین سیستم اون پایداری خودشو حفظ کنه. دلیل اصلی اهمیت محیط زیست، تنوع زیستی، همین ریداندنسی هست که این رو هم به نوعی توضیح دادم. و خوشبختانه با دایورسیتی تنوع زیستی در ایران هم بالاست. ما حدود 8000 گونه گیاهی داریم تو ایران که حدود 1800 تاش اندمیک هستن، یعنی در هیچ جای دنیا دیگه پیدا نمیشن، بعد توی خود ایران هستن. از لحاظ تعداد گونه ما حدودا 30 کشور هستیم. برزیل اوله با حدود 52000 گونه داره. اگه بر حسب سطح کشور بیام اینا رو تصحیح بکنیم، ایران رتبهش میشه 24. و حالا آمار دیگه در مورد حیوانات هم آوردم که اون تخصص من نیست، ولی در کنار این بایودایورسیتی ما تنوع بلایای طبیعی زیادی هم داریم. میگم حدود 43-44 نوع بلایای طبیعی وجود داره به جهان، ایران 34 تاشه داره، یعنی همه خوب و بدی ها رو ما ماشاءالله با هم داریم. یه بلایای غیر طبیعی دیگه هم داریم که اون رو نمیخوام الان اینجا بحث کنم. و از لحاظ کشاورزی هم که هر چیزی خوب است از ایران، گندم و جو نمیدونم انار و پسته و بادام، نصف محصولات توی کالیفرنیا منشأش از ایران و یا منطقه ماست. حالا نگیم فقط ایران چون این گونه ها مرزهای سیاسی نمیشناسن، ولی تقریبا مال منطقه ما هستن. و این عکسی که اینجا یادم رفت فکر کنم نشون بدم، این گردوی بنفش با مغز بنفش یه چیز خیلی خارق‌العاده است، یه جدی دنیا نیست. من تو زنجان دوستم گردو کار میکنه اینو پیدا کرده، بعد صدها سال کار کنن کار ژنتیک انجام بدن که شاید یه موتاسیون اتفاق بیفته یا همچین چیزی بگیرن. و برای همین شاید باور نشه که ما تو دانشگاه دیویس 11000 نمونه بذر گندم داریم از ایران و این هم نباتی که رفتن جمع کردن سال 1930. از سال 1930 این گیاه‌شناسایی که تو همین دپارتمان الان من هستن اینا میرفتن، خیلی رابطه نزدیکی داشتن به ایران و کلی گندم آوردن از ایران. 11000 نمونه داریم که این یک واقعا ارزش ژنتیکی خیلی بالایی داره. میخوان اصلاح کنن برای مقاومت به شوری، مقاومت به خشکی، مقاومت به آفات و بیماری ها، ژنش اینجا هست. و یه چیزی هست که حالا نمیدونم در مورد این کاری که محیط زیست و اینا هم انجام میده، ما جزو کنوانسیون آیچی هم هستیم. آیچی باقای ژاپنی رو میگن، اینا اون رو این قرارداد رو امضا کرده و طبق اون قرارداد باید سطح منطقه حفاظت شده رو افزایش بده. الان حدود 10% باید برسونش به 17%. و از جمله کارهای دیگه که گفته بودن، این ریپورتی که دادن به اون سازمان از جمله کارهایی که انجام دادن، یکیش این ساخت مدارس محیط زیست. من اتفاقی اینو دیدم و بعد خبرش هم دیدید که این مدارس رو تعطیل کردن. از یه طرف اینو گزارش میدن که جزو کارهایی که ما انجام دادیم، و از یه طرف هم میرن دوباره اونا رو میبندن. و حالا اینم اشاره کردم که باید به 17% برسونن تا سال 2020.
مثلا 2019 و ما هنوز همون 10%. نمیدونم بعدن با این حالا تحریم ها اینا میخوان چیکار بکنن. و تهدیدهایی که محیط زیست رو، تنوع زیست و اکوسیستم ها رو در معرضش هستن رو این سازمان Intergovernmental Science Policy Platform on Ecosystem Service and Biodiversity، اسم بلند و بالایی دارن، یه شاخه ای از UN هست. اینا رفتن شاید 1000 تا ساینتیست بیشتر بودن، با 5 تا عامل رو به عنوان مهمترین فاکتورهای تهدید کننده بایودایورسیتی و اکوسیستم شناختن. یکیش کلایمت چینج هست که تقریبا شناخته شده است برای همه، و یکی از مهمترین روشهایی که کلایمت چینج میتونه تاثیر بذاره روی بایودایورسیتی از بین بردن زیستگاه هاست. خیلی از گیاهان دارن رو به شمال و اینا با گرم شدن هوا اقلیم به سمت شمال یا ارتفاع بالاتر حرکت میکنن، بعضی هاشون از توانایی اینقدر سریع اتفاق میفته که نمیتونن اداپت سازگار بشن، بنابراین زیستگاهشون از دست میدن. و یکی دیگه تغییر کاربری اراضی، این خیلی مهمه و یکی از عاملاش هم اصلا کشاورزی هست. کشاورزی رو به گسترش خوش تو امریکا این نیست، تو امریکا داره سطح زمینه کشاورزی کم میشه با مشابه هایی که دولت داره میده و کار محیط زیست انجام میده. و یکی توسعه شهری هست که یکی از پیامداش همین سیل هایی هست که اتفاق افتاده. مشکل دیگه برداشت مستقیم، بهره برداری مستقیمه. یه مثال که برای ایران میشه گفت چرای بی‌رویه تو دام هاست. تو ایران ما نزدیک 64 میلیون دام سبک داریم، استرالیا با همه هیبتش 75 میلیون داره، و در حالی که 4-5 برابر وسعت ایران سطح استرالیا. و کل ظرفیت دام کشور ما 16 میلیون. حالا ببینید چقدر داره چرای اضافه اتفاق میفته تو ایران، و این نه تنها گونه های بومی، گونه های اندمی، و به خصوص بیشتر دام هم تو منطقه زاگرس و آذربایجان شرقیه و اونجا جزو هات اسپات های بایودایورسیتی هستن محسوب میشن دیگه. الان نمیدونم چه بلای سر اونا بیاد. بحث دیگه آلودگیه، دوباره یکی از سورس های اصلش همین کشاورزی هست، آفت کش ها، کود هایی که مصرف میشن. یه مثالش حدود 9 میلیون کیلوگرم گلایفوسید، یه رقمه، یه علف کش گلایفوسید، یه نوع علف کش 8 میلیون کیلوگرم یه علف کش توی تا الان توی دنیا مصرف شد. تقریبا حساب کردن هر هکتار زمین توی امریکا 0.5 کیلو از این علف کش رو تا الان دریافت کرد. و یه مسئله دیگه هم گونه های مهاجم هستن. این خیلی برای خیلی جا شناخته شده نیست و این اصل تخصص منم رو همینه، و جالبه که این گروه هم این رو جزو این 5 تا قرار دادن. خسارت گونه های مهاجم در جهان حدود برابر با 5% تجارت جهانیه، و اینها گونه هایی هستن که بومی یه منطقه دیگه هستن به خاطر این افزایش تجارت و مسافرت و اینها بذر و خاک و نمیدونم اینها وارد یه منطقه دیگه میشن، و اینها به هر دلیلی خیلی بهتر میتونن عمل کنن، یه دفعه گسترش پیدا کنن، اپیدمی بشن و هزار یک جور مشکلاتی به وجود بیارن که بعضی موقع اصلا نوع خسارتی که به بار میارن عجیب و غریبه. یه مثالی که من همشه تو کلاس میزنم اینه که یه گونه علف هرزه گیاهی توی هند، تهاجم این گیاه باعث افزایش مرگ و میر مردم روستا توسط فیل‌ها شد. حالا بیابید پرتغال فروش. دلیلش اینه که این گونه گیاهی میره در مناطقی اون گونه های بومی منطقه رو تو رقابت حذف کرده و فیلا این گیاه را دوست ندارن بخورن، بنابراین میرن به سمت روستاها که از اون روستاها اطراف غذای اونا استفاده کنن. این رویارویی انسان با حیوان افزایش پیدا کرده و مرگ و میر افزایش دادن، و اینجور مسائل هست که
محیط زیست و این پیچیدگی‌ها رو ما داریم و گونه‌های مهاجم به مثال خوبی از این هست. فکر کنم من تمومم و این هم مزرعه زعفران خودمونه. برنامه ما در واقع می‌خوایم یک خلاصه ای از تحقیق آقای امین دسپولی از ناسا رو ارائه کنیم خدمتتون که ایشون خودشون متاسفانه نتونستن امروز اینجا باشن و مقاله رو به طور کامل نتونستن در اختیار ما قرار بدن چون هنوز چاپ نشده، خلاصه به دلایل فنی هنوز نتونستن اینو در واقع در اختیار ما بذارن، ولی ما اینو بعداً پخش خواهیم کرد که شما میتونید این تحقیق رو ببینید چون تحقیق خیلی مهم و جالبی هست. من به جای ایشون خلاصه این تحقیق رو ارائه میکنم خدمتتون که بدونید درباره چی هست و چه چیزی توش در واقع گفته شده. همطور که میبینید عنوانش هست جریان جوی دنا، که همین جریان جوی بوده که همین جریان جوی بوده که اگه کوچیکه من اینو سعی میکنم بزرگترش کنم که دوستان ببینن، منتها میخوام این نوتا رو این پایین نگه دارم. که این جریان جوی دنا به چه صورت سیل‌های مارچ 2019 یا نوروز سال 98 رو در ایران ایجاد کرد. و همونطور که می‌بینید توی تصویر این اون در واقع اون خط سبز رنگی که می‌بینید نشون میده که در واقع این جریان جوی رو نشون میده که در واقع از اقیانوس آتلانتیک شروع کرده، از شمال آفریقا رو طی کرده و در نهایت به کوههای زاگرس که رسیده اونجا ریزش داشته. یعنی در واقع یه مقدار خیلی زیادی آب رو با خودش حمل کرده و به اونجا رسونده و اون در واقع اون چیزیه که باعث شده که این سیلا ایجاد بشه. مقدار آب منتقل شده توسط جریان جوی دنا بیش از 150 برابر مجموع جریانات 4 رودخانه اصلی منطقه از جمله کارون و کرخه بوده. این رویداد مثالی واضح از گذار سریع خشک به تر و تشدید حالات افراطی آب و هوایی بود که از نتایج تغییرات اقلیمی است یا کلایمت چینج. نتایج این تحقیق به زودی در مقاله‌ای در ژورنال بولتین آف امریکن میتیورولوژیکال سوسایتی یا BAMS منتشر خواهد شد که میتونید در واقع جزئیات این تحقیق رو و داده ها و در واقع تحلیل هایی که ارائه شده توش رو اونجا ببینید. علاوه بر این ایشون آقای دسپولی گفتن که این در واقع تحقیق رو به فارسی ضبط خواهند کرد و روی یوتیوب قرار خواهند داد با اسلاید که برای همه ایرانی ها قابل دسترس و قابل استفاده باشه و احتمالاً به زودی روی توییترشون و احتمالاً لینکدینشون اینو پخش میکنن. اینه که اگه کسی علاقه‌مند هست که جزئیات این تحقیق رو از زبان خودشون بدونه میتونید از طریق توییتر یا لینکدین ایشون رو دنبال بکنید که به زودی انشاءالله این لینک یوتیوب رو اونجا بذارم. حتی من فقط قدم‌های بعدی که ایشون قراره توی تحقیقاتشون داشته باشن رو هم خدمتتون عرض کنم و بعدش بهتون در واقع یا همینان بگم که ایشون در واقع برنامه‌شون این هست که این تحقیق رو خیلی به طور گسترده‌تر توی با ابعاد مختلف ادامه بدن تو سال‌های آینده. اینه که اگه کسی علاقه‌مند هست که با ایشون همکاری کنه توی یکی از این زمینه‌هایی که اینجا داریم نشون میدیم، حالا به صورت داوطلبانه یا به صورت رسمی به عنوان دانشجوی PhD یا محقق فوق دکترا پست‌داک، اگه علاقه‌مند هستید در نظر داشته باشید که میتونید با ایشون به طور غیر رسمی تماس بگیرید از طریق توییتر یا لینکدینشون، چون این کار رو ایشون به طور شخصی انجام میدن.
باشون تماس بگیرید و در جریان قرارشون بدید. حالا هر جای دنیا هم میتونید باشید، میتونید از دور باشون کار کنید، از ایران، از اروپا، از کانادا. فرض کنید اگه دانشجویی باشه که بخواد از ایران بیاد به عنوان دانشجوی دکترا توی کانادا و از اونجا باشون کار بکنه، چون الان یکم اومدن به آمریکا هم سخت شده، اونم باز ممکن هست. یعنی اینو اگه به من بگید یا به ایشون بگید میتونیم سعی کنیم که در موردش صحبت کنیم. حالا زمینه هایی که ایشون قراره این تحقیق روشون ادامه بدن ایناست. یکی در واقع انجام یک تحلیل جامع هست و روی همه جریانات جوی در منطقه، چون ایشون روی یکی از این جریانات جوی که این سیل ها رو ایجاد کرد کار کرده. حالا جریانات جوی خیلی زیادی وجود داره، مطالعه خیلی پیچیده تر و گسترده تری میشه روی این کار انجام داد و سعی بشه که الگوها در آورده بشه که نه تنها برای ایران مفید خواهد بود، بلکه برای همه کشورهای منطقه مفید خواهد بود. انجام یک تحلیل جامع بر روی همه جریانات جوی در منطقه با استفاده از مجموعه داده های مراتو که توسط ناسا در طی 40 سال جمع‌آوری شده، که این کار میتونه از دیدگاه آماری انجام بشه. اینکه تناوب این در واقع جریانات و این سیل ها چطور، یا فریکونسی یا تناوب اینا چطور قراره تغییر بکنه، یعنی ما در سالهای آینده آیا بیشتر اتفاق افتاد، کمتر اتفاق خواهد افتاد، و اینکه شدتشون، روندشون قراره چطور تغییر بکنه و شدتشون، اینکه آیا شدیدتر میشن، مقدار باران بیشتری میاد یا کمتر میاد. این مطالعه اولیه‌ای که ایشون انجام دادن نشون داده که لزوماً به لحاظ تعدادی بیشتر نخواهد شد، لزوماً به لحاظ تناوب و فریکونسی این رخدادها بیشتر نخواهد شد در اثر تغییرات اقلیمی که داره اتفاق میفته، ولی دیتا نشون میده که شدتشون قطعا بیشتر خواهد شد. یعنی اینکه این چیزی که ما پارسال دیدیم از این بدتر هم میتونه، همونطور که توی اسلاید قبلی گفتم، این جریان جوی مقدار در واقع جریان آبی که توش وجود داشته 150 برابر 4 رودخانه اصلی اون منطقه بوده، در نتیجه از این هم میتونه شدیدتر بشه. و در واقع سوال دیگه‌ای که ایشون میخوان بررسی کنن، کار روی در واقع پروژه S2S هست، Subseasonal to Seasonal S2S. یک پروژه هست که توی این پروژه یک سری مدل‌های مختلف طراحی شده که با استفاده از این مدل‌های مختلف در واقع پیشبینی انجام میشه واسه آینده که در آینده قرار چه اتفاقی بیفته، که این خودش میتونه یه پروژه خیلی مفصل باشه که بیاد بررسی کنه که کدام یکی از این مدل ها بهتر این پیشبینی رو انجام میده و این داده های S2S که موجود هست رو در واقع میشه استفاده کرد. کار بعدی که در نظر دارن این هست که یک در واقع مطالعه به یک روش ترکیبی فیزیکی آماری، یعنی اینکه نه تنها از لحاظ آماری بررسی بشه این کار، بلکه به لحاظ فیزیکی مکانیزم هاش هم در بیاد، چون شما میتونید به داده ها نگاه کنید و به لحاظ آماری بررسی کنید که این اتفاقات چطور قرار تغییر بکنن، و میتونید روی علاوه بر اون میتونید روی مکانیزم هاش هم کار کنید که چرا این اتفاق میفته، و میشه با استفاده از روش های یادگیری ماشین یا ماشین لرنینگ این داده ها رو با دقت بالاتری بررسی کرد. و در نهایت یه چیزی که تخصص خود ایشون نیست ولی فکر میکنن خیلی مفید باشه که روش کار بشه، در واقع مدلینگ یا شبیه سازی هیدرولوژی هست، و اینکه از دیدگاه هیدرولوژی این موضوع بررسی بشه و اینکه این چه تأثیری میتونه داشته باشه از دیدگاه هیدرولوژی، چه تأثیری روی جامعه، روی ساختمان سازی، روی زیر ساخت های کشور میتونه داشته باشه. همونطور که گفتم اگه علاقه مند هستید یا کسی رو میشناسید که ممکنه علاقه مند باشه تو این زمینه ها کار کنه، با ایشون به طور غیر رسمی از طریق لینکدین یا توییتر تماس بگیرید. خب تو این قسمت از برنامه بدون فوت وقت میریم که بخش پایانه برنامه رو داشته باشیم.
که قرار یک میزگیر یا پنل دیسکاشن باشه با حضور سخنران هایی که داشتیم از کالیفرنیا، از یوسی دیویس و یوسی ایروان و همچنین خانم زهرا رحیمی. اگه انشالله بتونیم که تماس اسکایپی رو با ایشون برقرار بکنیم و داشته باشیم. مرسی. همون که تصدا برسه. خب از خواهم که اولین سوالی یکی از سوالات مهمی که مطرح هست اینه که با توجه به شرایط حال حاضر و حضور متخصصان ایرانی در کشورهای مختلف جهان، آیا تاکنون به شکل منسجم تلاش شده از این ظرفیت برای تحلیل مشکلات موجود کشور و ارائه راهکارهای علمی بهره گرفته شود یا نه؟ حالا نمیدونم خانم رحیمی صدای ما رو میشنوید؟ بله صدا تو رو دارم. خب این سوال رو اگه شنید من از شما دعوت میکنم که اگه ممکنه شما شروع کنید که آیا فکر میکنید تلاشی شده که از در واقع دانش متخصصان ایرانی استفاده بشه، در متخصصان ایرانی در سایر کشورها استفاده بشه توی ایران؟ حقیقتش من همچین سابقه ای رو به طور منسجم ندارم، گرچه توی مواردی به خصوص حالا در زمینه محیط زیست میدونم که شبکه محیط زیست خوشبختانه وجود داره و انجمن‌های خوب و فعالی هستند که ممکنه به صورت فردی یا جمعی با متخصصین در ارتباط باشن، ولی خب بسیار دشوار هستش این ارتباط و به خصوص حفظ این ارتباط. پتانسیل‌های خیلی بالایی قطعاً وجود داره از لحاظ تخصص. متأسفانه این ارتباط برقرار کردن و اعتماد کردن به خصوص پروسه اعتماد به صورت دو جانبه دشواری داره و اینکه شرایط و بستر لازم برای قضیه مهیا نیست و خب من فکر میکنم که شما دوستان عزیز ما با زحمت تونستید همچین برنامه رو بعد از مدت ها حالا ارتباطی که ما داشتیم با بعضی از دوستان مجموعه برقرار یعنی برگزار بکنیم و استمرار این ارتباط واقعا نیازمند یک خواست متقابل دو طرفه و تعریف برنامه‌های عملی هستش که ارزش افزوده داشته باشه و تقویت کنه این حضور رو. درست. مرسی. من حقیقتا از داخل ایران که تا به حال چیزی ندیدم، در خارج هست میگم در داخل ایران که من چیزی ندیدم، خیلی حالت جزیره‌ای و فردی بوده که تماس بگیرن ولی حالت سازمان یافته منسجم باشه چیزی ندیدم. در اینجا هست، نمیدونم ایرانی استادیز های مختلفی داریم تو دانشگاه مختلف، UCLA هست، استنفورد هست، ییل هست و بیشتر اونا البته تمرکزشون روی بحث‌های فرهنگی و ادبیات و تاریخ ایران بوده تا یا سیاست بوده تا کار علمی آکادمیک مرتبط با اقتصاد و محیط زیست. این چیزی بوده که من تا الان دیدم. چیزی چیزی نداشتم اضافه کنم. حالا من فقط در ادامه همین سوال خانم رحیمی میخواستم بپرسم که از لحاظ در واقع اون تعاملی که شما با دولت دارید توی ایران، چون شما یه سازمان مردم نهاد غیر دولتی هستید که در واقع جدا هستید از دولت، به لحاظ تعاملی که شما با دولت میتونید داشته باشید در این باره کاری کردید یا فکر میکنید کاری هست که بشه انجام داده؟ طبق حالا عرفی که برای سازمان‌های مردم نهاد وجود داره، در چند بخش سازمان‌های مردم نهاد میتونن با دولت ارتباط داشته باشن. بحث اول دادن مشورت هستش و نقش مشورتی سازمان‌های مردم نهاد هستش. بخش بعد مطالبه‌گری هستش و خیلی وقتا هم خب این مطالبه‌گری در اتخاذ سیاست‌های غلط جنبه هشداری پیدا میکنه. این بحث متاسفانه در ایران یک نگاه و یک به قول معروف حسن
نظر متقابل رو میطلبه. نگاهی که به NGO ها در حال حاضر وجود داره بیشتر به عنوان بازوی اجرایی هستش و نه دخالت کننده در تصمیم گیری ها. ما سعی کردیم بیشتر حالا به خصوص در زمینه تصمیمات اجتماعی این قضیه رو جا بندازیم که مهمترین نقش یک NGO دخالت در سیاست گذاری و تصمیم گیری هستش به دلیل ارتباط نزدیکی که با گروه های هدف داره و دانشی که از فرق این ارتباط به صورت تجربه زیسته در NGO ها تجمع پیدا میکنه. اونطور مرد این که این به قول معروف اقدام کجا به یک همکاری مناسب برسه واقعا جنبه فردی داره و به این جنبان جنبه سیستماتیک نداره، یعنی در حاکمیت هم در خیلی از بخش ها شما میبینید که هیچ گونه نگاه عمیق و صحیح نسبت به تشکل‌های مردمی وجود نداره و صرفا در مواردی که یک فردی به صورت شخصی دغدغه‌مند هستش و علاقه‌مند هستش به همکاری، این همکاری ها میتونه جنبه مثبت و تاثیرگذاری داشته باشه. به جز اون خیلی وقتا از لحاظ فشار برای عدم انجام یک کاری یا انجام یک کاری سازمان مردم نهاد تا حتی تونستن پیش برن، برای مثال روی مثلا بر تصویب بعضی از قوانین تونستن تاثیر بذارن، ما و خیلی از سازمان‌های دیگه روی تصویب لایحه کودک و نوجوان سعی کردیم که تا حد امکان تاثیر بذاریم و این رو مطالبه کنیم. تغییر قوانین یکی از راه‌هایی هستش که تاثیرات درازمدت‌تری رو روی گروه‌های هدف می‌ذاره و همچنین درخواست برای نظارت بر اجرای قوانینی که وجود دارن هم تاثیرگذار هستش و در اکثر موارد ما این رو به عنوان یکی از وظایف خودمون به عنوان سازمان مردم نهاد مد نظر داریم. منتها مراتبی که تا چه حد بتونیم اجرا کنیم دقیقاً میشه گفتش که مورد به مورد فرق داره و بستگی به طرف‌هایی دارن که ما باهاشون می‌خوایم مذاکره، همکاری یا مشارکت یا به قول معروف مطالبه داشته باشیم. ممنون. خب من یه خورده حالا از این بحث خارج میشم. عرض کنم خدمتتون که یه سوال دیگه ای که مطرح هست اینه که ما میتونیم بیاریم کشوری مثل ایران یا کشورهای در حال توسعه رو مقایسه کنیم با کشورهای توسعه یافته مثل کشورهای اروپایی یا آمریکا یا در واقع سایر کشورهای توسعه یافته و ببینیم که از این دیدگاه نگاه کنیم که ببینیم کشورهای توسعه یافته از لحاظ اقتصادی اجتماعی چه راهکارهایی چه سازوکارهایی میان تعبیه میکنن برای اینکه در واقع با تمام عواملی که منجر به چنین حوادثی میشه مقابله بکنن، چه به لحاظ پایه‌ای در واقع برنامه‌ریزی بلند مدت روی بحث تغییرات اقلیمی کلایمت چنج، چه به لحاظ در واقع محیط زیستی کشاورزی چیزهایی که آقای مسکران در موردشون صحبت کردن، در واقع تفاوت اینا چیه و چطور توی کشورهای توسعه یافته یک چنین چیزی تبدیل به یک خاص ملی میشه، در واقع مردم اون کشورها خودشون در واقع اینو میخوان که دنبال یک چنین چیزی باشن و توی تفکر سیاسیشون توی رأیی که میدن ممکنه تاثیرگذار باشه، که توی شهروند اروپایی ممکنه براش خیلی مهم باشه اون کسی که بهش رأی میده چی فکر میکنه در مورد کلایمت چنج و آیا این توی یک کشور در حال توسعه هم صادق هست یا همچین خاصی وجود داره یا نه؟ یه شما اصولش بنظرم اصول کلی پیشرفت که توسعه یکیه، در همه جا یکیه به نظر من، حالا بعدش اونو بیایم بومی سازی کنیمش یکی مسئله دیگه ای هست، ولی الان مسئله ایران اینه که دیگه وقتی که مردم دارن برای نون شبشون گریبان گیرن و کلی مشکل دیگه دارن، بحثایی مثل محیط زیست، تغییر اقلیم، اینها تو اولویت های صدام هم شاید قرار نگیره، یعنی اینها این کشورهای پیشرفته امریکا و اروپا اون مراحل رو طی کردن به یه رفاه اجتماعی رسیدن، به یه آسایش رسیدن،
از دوران کودکی تو مدارسشون به اینا آموزش دادن که آقا محیط زیست چیه، ارزش اینکه اینها ما باید همه رو بدونیم. کجا ما همچی چیزی داشتیم تو ایران؟ من تو ایران درس خوندم. یه خط یادم نیست که تو کتابام یا تو مطالب درسیم در مورد اهمیت محیط زیست، نمیدونم اقلیم و اینا به ما چیزی گفته باشن. یه مشتوری ریاضی که اینا رو ضرب و تقسیم بنش بود. و در حال که این کاملا برعکس اینجا کلی توی مسائل اینا دارن کار میکنن. استرالیا که حالا من بیشتر اطلاع دارم، استرالیا ما میرم میخونید مستان میدونم که پسرش 5-6 سالشه، لباس نمیدونم باستان شناس و نمیدونم دایناسور شناس و اینها در مورد این چیزا صحبت میکنن، یا در مورد اسم علمی میدونه. اما اسم که هر موجودی یه اسم علمی داره، اسپیشیس و جنس و اینها داره. کجا مثلا ما همچه چیزایی رو تو ایران میبینیم؟ و یه بخشش اینه که اینو به رفاه اقتصادی رسیدن و یه چیزایی رو به مسیرهای اشتباه رفتن، یه مسیرهای اشتباه رفتن دوباره دارن برمیگردن. که جالب هست و بعضی از اونها شبیه اون چیزی که ما تو کشور توسعه یافته انجام میدن. من تو کشاورزی میتونم مثلا بزنم. ارتباط بیشتر با همین سازمان های بین المللی مثل UNDP که واسه یه سازمان ملل و IPCC که روی حالا گرمایش زمین یا چیزهای جهانی دیگه کار میکنه. خانم رحیمی، شما در این باره صحبتی دارید در باره اینکه کشور در حال توسعه حالا نتایج انتخابات آمریکا و موارد این چنینی نشون میده که در کشورهای پیشرفته هم آنچنان محیط زیست در اولویت مردم هنوز قرار نگرفته و هنوز وضعیت اقتصادی و رفاه نسبی حرف اول رو میزنه حتی در کشورهای توسعه یافته. بله. همین این بحث رو میخواستم در واقع یکم حالا یه دقیقه دیگه بیشتر باز کنم که همین بحث یه بحثی که هست همیشه بحث تقدم فرهنگ بر اقتصاد، اینکه مردم ما محتاج نون شبشون شاید شده باشن در یه برهه هایی از زمان، آیا این خودش مرتبط با همین مسئله نیست؟ آیا اینکه توجه کنم به محیط زیستی که دارم توش زندگی میکنم، اینکه سعی کنم که در مورد اونو حفظش بکنم؟ با عنوان مثال به همین آماری اشاره میکنم که آقای دسپولی توی در واقع تحقیقشون گفته بودن که این سیل هایی که این سال گذشته اومده به یک سوم زیرساخت های کل کشور آسیب زده. یعنی این خودش اقتصاد رو در واقع داره تخریب میکنه. یعنی یه چیزی که مسئله که فرهنگی هست، یه چالش فرهنگی، اقتصاد رو هم در واقع چیز میکنه. بس فکر میکنم یه بار اینا در رفت و برگشت با هم باشه. درسته، ولی اینا اکثرا از این جنس پست اکسپلنیشن، یعنی حرفایی که بعد از وقوع واقعه اینا میان مطرح میکنن که یه سوم شده، حالا چون زمین خوردیم حالا باید بیان فکر کنیم. وگرنه من یادم به در مورد همین سیل شهر آقلو بود، کجا بود تو شما، یه مقاله‌ای توی یه ژورنال فارسی چاپ شده بود که کامل پیش بینی کرده بود که آقا این شهر با این ساختار خیلی در معرض سیل و اینا قرار میگیره و هیچ کاری نکردن. خیلی مورد دیگه هم بوده که اینا توجه نکردن. و این آره به نظر من تو محیط زیست باز هم بخش عمده کار توسط دولت و حکومت اتفاق میفته. حتی در همین جاش تو امریکاش هم همینه. آخرش هم که الان گفتم که سطح زیر کشت کشاورزی تو امریکا رو کم شدنه و این هم به خاطر اینسنتیوایی که دولت داره میده، میاد میگه که آقا ذرت نکارید، در عوضش اینو تبدیل کنید به یه زیستگاه طبیعی، اینقدر دریافت میکنید. و این طوری هم هست که به صرفه براشون، حتی یه عده سوء استفاده هم میکنن و میرن یه زمین رو میخرن، یه مدتی هم میبرن زیر کشت که توی اون قانون قرار بگیره و بعد میان تبدیلش میدن به دولت. ولی باز هم به نظر من این دولت درسته آموزش هست، آموزش به نظر من مهمترین بخشه و اونم باید از همون مدارس شروع بشه، بعدش قانون گذاریه و بعدش هم سیاست تشویق و تنبیه، اینها هم بیشترش دولت میتونه. درست. یعنی شما میگید که ما تا وقتی که به یک حد اقلی از
در واقع رشد به یه حداقل فرهنگی و به یه حداقل مدیریتی نرسیم، نمیتونیم شروع کنیم و حرکتی که کشور توسعه یافته داره توش کار می‌کنه. درست. خب حالا برگردیم به بحث به طور خاص این سیل‌هایی که تو ایران اتفاق افتاد. با توجه به فراتر بودن دامنه تأثیرات و اقدامات از مرزهای جغرافیایی، تا چه حد اقدامات پیشگیرانه ایران در حوزه حفظ اکولوژیکی و پیشگیری از سیلاب بر منطقه تأثیر گذاره و تا چه حد ایران از عدم توجه کشورهای همسایه به این موضوع میتونه آسیب پذیری بیشتری داشته باشه؟ خانم رحیمی، شما در این مورد شاید اطلاعاتی داشته باشید که به لحاظ تعامل ایران با کشورهای همسایه میتونید؟ نه متاسفانه من در این زمینه اطلاعات خاصی ندارم. من هم خیلی این اون چیزی که من از لحاظ اکولوژیکی میدونم مرزهای سیاسی برای گونه ها هیچ ارزشی ندارن، نه برای آب هم معالات مرزبندی میکنیم، ولی دوباره مرزهای ما رو به رسمیت نمیشناسن و تصمیم گیری ها باید دوباره در سطح منطقی باشه تا افغانستان درست نشه، ایران با این مشکلات رو خواهد بود. نمیدونم الان تو فکر کنم تو مندل ما یه ترکیه هست که بحثش از بقیه بهتره، وگر نه پاکستان هم مشکل داره، افغانستان هم به ترکیه هم اصلا جمعیتی نداره، 5 میلیون هستن، 500,000 کیلومتر مربع هم سطح کشورشون، اونان به اندازه ما این مشکلات رو ندارن. در مورد سیل و اینا ها من تخصص ندارم. شما تو مطالعاتون هیچ وقت در کشورهای دیگه یا اطراف ایران هم نگاه کردید چطورم به لحاظه عوامل انسانی مخصوصی؟ نه متاسفم، ولی خب روزنامه مرز خیلی زیاد داریم. درست. درست. من خواستم در این مورد بگم که یک کاری که بعد در مورد بحث گلوبال وارمینگ وقتی صحبت میکنیم بعد ببینیم که نقش کشور جهان توی تولید گازهای گلخانه‌ای چقدر. ما میدونیم که آمریکا که اولین کشوریه که تولید گازهای گلخانه‌ای داره، CO2 و گاز متان خارج شده از سیستم گوارش باغ‌ها. بنابراین با توجه به اطلاعاتی که من دارم کشوری مثل ایران تقریبا بی‌نقشه و بیشتر متأثر از آسیب‌های تصمیمات کشورهایی مثل آمریکا و کشورهای توسعه یافته است. یه مطالعه هست که یکی از دانشگاه آمریکا چاپ شد به نام Redefining Our Agricultural Needs که صحبا با یه دکتر هم به درستی اشاره کردن که صنایع کشاورزی بیشترین آسیب رو داره به گرم شدن کره زمین میزنه. اگر نگاه کنیم میبینیم که توی این گزارش یه نقشه های تولید کردن که نشون میدادن با رنگ های سبز و قرمز که کدوم یکی از کشورها بیشترین چجوری دارن از زمین‌هاشون که لندریز هم شما گفتین دارن استفاده می‌کنن. می‌بینید آمریکا قرمز، سمت آمریکای جنوبی برزیل جنگل‌ها آمازون اونجا قرمزه، ولی یه کشوری مثل هند یا چین که جمعیت‌های بسیار بالا دارن بسیار افیشنت با رژیم غذایی گیاهی کمترین ایمپکت رو روی زمین داره. مرسی. چون یکم چون شنیدم نمیشه از اونجا شد یکم تو باشه، ولی ممنون که اطلاعاتتون رو اضافه کردید اینجا چون کمتر داشتیم کسی که مسلط باشه به این بحث. اما خانم البرزی، حالا یک سوالی که معطوف هست بیشتر به تحلیل شما، اینکه شما به عوامل طبیعی اشاره کردید و عوامل انسانی هر دوش بود و یه سوال هم مطرح شد که درباره اینکه کدام یک از این عوامل طبیعی و انسانی کدومشون میتونه پررنگ‌تر باشه نقشش و چطور میشه اینا رو در واقع مدیریت کرد؟ خیلی مجبورشون توی سالهای اخیر خیلی نمیشه اینا رو از هم جدا کرد، به این راحتی تفکیک کرد و هر کدوم در جای خودش اصلا عوامل انسانی که قسمتش دست خودمون هست و البته خب اونا هم خیلی به سرمایه گذاری زیاد و بلند مدت هستن، راه حلای بلند مدت هستن، باید به این صورت انجام بدن.
درسته. چون یه بخش در واقع مشکل تو این سیل هایی بود که همون جریان جوی که بهش اشاره کردیم، اون چیزی که تو اون زمان از دست انسان خارجه که بخواد کاری براش بکنه، ولی یه بخش زیرساخت آماده سازی برای این مشکل ها هست. خانم فکرم سوال ها رو بزنیم، این اجازه بدید بپرسم بعدش بیاریم سوال شما. خانم رحیمی شما در این مورد چیزی دارید اضافه کنید که خیلی قد شد صدا ما صدا شما رو نداشتیم. ببینید اگه مختصری بفرمایید سوال این بود که به لحاظ چون خانم البرزی توی تحقیقشون اشاره کردن که در واقع یه سری عوامل طبیعی بوده که تاثیرگذار بوده توی این سیل هایی که اتفاق افتاد، یه سری عوامل انسانی مثل عدم آماده سازی زیرساخت های کشور یا ایجاد زیرساخت هایی که مناسب نیست برای مقابله با سیل، یه سری عوامل انسانیه، یعنی چیزهایی که میشه روی اینا کار کرد و اینا رو تغییر داد برای اینکه کشور آماده بشه برای مقابله با چنین مشکلاتی. حالا شما خودتون فکر میکنید که تأثیر کدوم یکی از این عوامل قوی تره و اینکه آیا اینو میشه بهتر مدیریتش کرد تو ایران؟ ما در مورد اینکه تأثیر کدوم یکی از عوامل بیشتره حقیقت شاخصی ندارم که بتونم جواب بدم، ولی در مورد اینکه خطاهای انسانی آسیب زیادی به مردم زد توی سیل و چه در بحث پیشگیری و چه در بحث مدیریت بحران، این قطعا یک مسئله مبرز هستش. مثال لایروبی رودخانه ها یک مسئله که باید اتفاق می افتاد و اتفاق نمی افته. بسیاری از اینها به دلیل عدم دسترسی به تجهیزات مناسب هستش. بر مثال در مورد گرگان بود می دونم که این تجهیزات وجود نداره برای لایروبی و حالا بحث تحریم ها هم به نوعی شاید به این قضیه دامن زده. در زمینه سیل خوزستان قطعا این سیل تکرار یک تاریخ بود که در سالهای قبل بارها و بارها اتفاق افتاده بود و به خاطر همزمانی با بقیه سیل ها شاید این دفعه بود شد. در دفعات قبل هم اتفاقاتی که باید می افتاد برای پیشگیری نیفتاد. ما یک مورد مثبت رو شاهد بودیم در استان ایلام که به دلیل معبربندی رودخانه و زدن سیل بند خسارت هایی که در استان های اطراف در اثر سیل وارد شد در این استان حداقل بود و بنابراین همین امر نشون داد که دو تا سه تا اقدام ساده چقدر میتونه در کاهش خسارت های مالی به خصوص و زیرساختی مؤثر باشه. از این نگاه پیشگیرانه حتی در بحث جنگل ها و بریده شدن جنگل ها و درختان در مثلا فرض کنیم استان گلستان مطرح بود که خب اگر که اون جنگل ها هنوز وجود می داشتن بسیاری از خسارت ها وارد نمی شد و متاسفانه برخلاف خیلی از کشورها که بریدن جنگل ها با هدف برای مثال افزایش درآمد برای مردم مرتع تبدیل اونها به مرتع هستش و مثلا اینچنینی، ما میبینیم که خیلی از این جنگل ها بهره برداری شخصی شدن و افراد کمی حتی از بین رفتن اونها منتفع شدن که این واقعا جای تأسف بسیار داره. ممنون. شاید بشه اینطوری جمع‌بندی کرد این بحث رو که با توجه به اینکه اون روند طبیعی یا عوامل طبیعی نمیدونم نظر شما چی با توجه به که این عوامل طبیعی رو ما در کوتاه مدت و در اول نمیتونیم ازشون جلوگیری کنیم و نقشی که کشورهای صنعتی بکنیم مثل آمریکا، مثل چین، کشورهایی که در واقع بزرگترین تولید کننده های گازهای گلخانه‌ای هستن که این موضوع توجه به نقشی که اونا دارن، ایران شاید بشه اینطوری گفت و کشور و خیلی دیگه از کشورهای قابل توسعه در حال توسعه فقط قربانیان این روند هستن به لحاظ طبیعی و نمیتونن خودشون شاید نقش خیلی تعیین کننده ای داشته باشن تو تغییر این روند، هرچند در حال این معنی نیست که ما کاری نباید بکنیم، ما اگه
گازهای گلخانه‌ای تولید کنیم ایرادی نداره، ولی شاید نتونیم این روند رو به طور مستقیم تحت تاثیر قرار بدیم. شاید ما نتونیم آقای ترامپ رو به عنوان مثال قانع کنیم که برگرده به اون در واقع قرارداد به قرارداد مقابله با تغییرات اقلیمی. پس شاید مهارهایی که برای کشوری مثل ایران میمونه این باشه که به لحاظ روی عوامل انسانی کار کنه، روی در واقع مدیریت چطور در آینده با این مسئله در واقع مقابله کنه و کنترل کنه، اینو کار بکنه. موافقی فکر می‌کنید که این جنبندگی درستی باشه؟ حقیقتا نمیدونم، چون من به همه جنبه‌های این موضوع آگاه نیستم که بخوام بگم حالا اون تفاوتی که ایران هم توش هست که پاریس کار خوبی بود یا بد، آره کار خوبی بود یا بد رو نمیدونم، من فکرم صلاحیتش ندارم صحبت کنم. ولی در مورد اون مسئله دیگه که به حالا به سری اونها اشاره کرده، پیچیدگی های هست که چقدرش انسان سازه چقدرش طبیعیه، فقط اینو میدونم وقتی میرن روی ریل قطار رو منفجر میکنن کاملا مشخصه که در همون شمال ریل قطار رو منفجر کردن که آب بتونه رد بشه. این کاملا نشون میده که چقدر بلند مدت فکر کردن. و دوست دارم یه مثالی بزنم از پیچیدگی این اکوسیستم ها که بگیم که اینا خیلی ساده نیستن، اینا نه خیلی ساده بگیم، چون دوباره بحث همه سدسازی ها پیش اومد که آیا سدها مفید بودن، سدها کمک کردن یا نبتر کردن. این به این راحتی نمیشه این چیزها را جواب داد. یه مثال خوبش پارک جنگلی یلوستون امریکاست. در این پارک حدود 70 سال گرگ ها از بین رفته بودن، گرگ‌ها از بین رفته بودن. سال 1990 گرگ‌ها رو دوباره وارد این پارک کردن. و فکر می‌کنید که از اتفاقات گفتن چی بود؟ جریان رودخونه‌ها تغییر کرد. هایدرولوژی رودخونه توسط به خاطر ورود معرفی گرگ‌ها بعد از 13 سال عوض شد. دلیلش چی بود؟ دلیلش بود که این قبلاً به دلیل عدم وجود این گرگ‌ها، آهو و گوزن و الک و اینایی که بودن میرفتن از این پوشش که کنار رودخونه خیلی مصرف میکردن و جریان آب اومده بود این تخریب کرده بود. بعد که گرگا رو وارد کردن این جمعیت اونا رو هم کم کرد و هم رفتار این حتی این گوزن و الک رو تغییر داد. اینا فقط نمی اومدن سمت رودخونه و دوباره جریان رودخونه تغییر کرد. یعنی حالا شما این پروسه تقریبا 100 ساله بوده و در مورد سیل‌ها و سدها خیلی سخته بیای بگی. یه دیگه میگه آره سدها باعث شد که سیل کم بشه، ولی شما جریان طبیعی رودخونه رو که ندیدی. یعنی اگه سد نبود، مگه به همین عرض و همین عمق میمون که چنین برداشته میکنیم؟ اینو فقط خواستم در رابطه با اون سوال اول اینا مستقیم به نتیجه گیری نداشت، ولی اینو گفتم بگم. ولی واقعا در این حد موافقیم که مدیریت در واقع مؤثر لازم واسه اینکه مشکل حل بشه. یعنی اون قسمت کلیدی در واقع این هست که فرهنگ سازی بشه و از بالا هم مدیریت بشه به طور مؤثر این مسئله. درسته؟ هم از پایین هم از بالا دیگه. یعنی هم از پایین آموزش رو باید داشته باشه هم از بالا. یعنی آموزش اول اون سیاستمداران باید آموزش ببینن، اونا به اون شعور و درک از محیط زیست و تغییر و اینا برسن، اونا هم اجوکیت بشن. و یکی از کارهایی که به نظرم این NGO ها میتونن انجام بدن همینه که با آگاه سازی مردم و همون مطالبه گری که گفتن فشار بیارن به این سیاستمدارا که تغییر رفتار بدن. همین رابطه در که آخرین سوال من هست، از خانم رحیمی میخواستم بپرسم که شما در واقع به عنوان یک سازمان مردم نهاد یا NGO چه فعالیتی میکنید در زمینه آگاهی سازی برای مردم که در واقع تغییرات اقلیمی رو بهتر درک کنن و بدونن که خشکسالی و سیل در واقع اینا چیزایی نیستن که بی رابطه از هم باشن، و اینکه چه سازوکارهای مشاور اقتصادی میشه برای مردم در واقع ایجاد کرد؟ همونطور که آقای سیدرزایی هم توضیح دادن،
ما بعد از یک همایشی برگزار کردیم که یک پنل محیط‌زیست بود و انعکاس خبری هم داشت و در اون بیشتر به بحث پیشگیری و به خصوص مسئله زیست محیطی که میتونه منجر به سیل بشه پرداختیم. با توجه به مأموریت سازمان ما من فکر می‌کنم که یعنی ما درسته که یک سازمان اجتماعی هستیم ولی دوستدار محیط‌زیست، بحث آموزش رو به صورت اساسی و هدفمند برای کودکان در زمینه محیط‌زیست مد نظر داریم و فرهنگ سازی رو. ولی باید اینو بگم که جدا از این که ما در چه زمینه فعال هستیم، مأموریت سازمانمون چیه، هدف هر شهروندی، هر کلهوندی در حقیقت باید این باشه که یک کنشگر بالفعل در زمینه پیشگیری از گرمایش زمین باشه و این رو در زندگی خودش مد نظر قرار بده و انتقال بده به نفری که بغل دستشه، همکارشه، نمیدونم توی تشکل با هم هستن. این واجب نیست که اگر چند نفر انجام بدن از شما وظیفه ثابت بشه، این واجبی هستش که بر همه واجب هستش. و من معتقد نیستم خیلی که واقعا ما از سیاست مداران در این زمینه به نتیجه خواهیم رسید و نتایجی که پیشرفت‌هایی که در حقیقت پسرفت‌هایی که در زمینه گرمایش زمین داریم این رو نشون میده و به خصوص نشون میده که بسیاری از کشورهای توسعه یافته واقعا هیچ گونه مسئولیت اجتماعی به عنوان یک فردی که در کره زمین احساس میکنه برای خودشون قائل نیستن، برای کشورشون قائل نیستن. و این قضیه با تغییر یک شبه حاکمان اتفاق نخواهد افتاد تا وقتی که نابرابری های اجتماعی، تا وقتی که حالا نوع خواسته های مردم داره به سمتی هدایت میشه که زندگی فردی و زندگی جمعی توافق پیدا میکنه و مردم دنبال منافع کوتاه مدت هستن به جای منافع بلند مدت، ما در این زمینه از طرف حاکمان من فکر نمی کنم که بتونیم به نتیجه برسیم. در حقیقه حاکمان هم برآمده از مردم هستن. اگر که مردم دنیا و اکثریت مردم دنیا در این زمینه آگاهی لازم رو پیدا نکنن، قطعاً دولت ها هم در این زمینه اقدامات مثمر ثمری انجام نخواهند داد. اینکه ما می‌بینیم تو اروپا این قضیه با اقبال روبرو هستش، برای اینکه مردم اروپا می‌بینیم که یا NGO های اروپا تونستن به عنوان یک رکن زندگی واقعاً به این قضیه توجه بدن و اکثریت مردم توجه لازم رو دارن، در حالی که در خیلی از کشورهای دیگه این اتفاق نیفتاده. و این واقعا به این دلیل هستش که مردم آگاهی لازم رو خودشون ندارن و احساس وظیفه نسبت به کره زمین رو کار دیگران میدونن، کار تشکل محیط‌زیستی میدونن، کار دولت میدونن، کار سازمان ملل میدونن، در صورتی که در این زمینه باید هر کسی خودش رو مسئول بدونه. تا وقتی این احساس و مسئولیت وجود نیاد، به نظر من توقع ما برای بهبوده همه این میشینیم بگیم یک کلیم درجه شد، دو درجه، دو یک دهم درجه نگیم اینا رو حساب میکنیم، واقعا به یک اتفاق اساسی در باورهای مردم کره زمین و باور این که واقعا این یک خطر هستش اتفاق نیفته، نتیجه چشمگیری حاصل نخواهد شد. به این سوال باید پاسخ بدیم که مأموریت امدادی جمعیت به چه صورت تعریف میشه. جمعیت به صورت کلی در دو منظر کلی به این قضیه نگاه میکنه. اولیش مأموریت اقتضاییه، یعنی جمعیت بسته به میزان و شدت حادثه تصمیم میگیره که آیا با وجود ارگانهای مسئول و کسایی که وظیفه‌شون این است که در مواقع بحران خدمت رسانی انجام بدن، آیا نیاز به ورود داره یا نه، و اگر نیازی احساس میشه در سطح منطقه تو چه حوزه هایی هست، و بر همین اساس برنامه‌ریزی های مرتبط رو انجام میده. و
بخش بعدی که خیلی مهمه و ما به عنوان یک سازمان مردم نهاد همواره سعی کردیم که اینو به عنوان یک ماموریت همواره مد نظر قرار داده باشیم، مشابه بقیه معضلات اجتماعی که سعی داشتیم توی این 20 سال اخیر به شکل درستی مطالبه هایی از سوی مسئولین داشته باشیم، در بحث بلایای طبیعی و مدیریت بحران هم همیشه سعی کردیم که در شرایط زمانی مناسبی مطالبه لازم رو از مسئولین داشته باشیم. سوالی که خیلی از فعالیت‌های جمعیت پرسیده میشه که اینه که شما اولویت‌های امدادرسانیتون به چه شکلی تعریف میشه؟ به طور کلی مأموریت جمعیت به این صورت هست که هر انسانی که در روی کره زمین از دردی یا از رنجی آسیب ببینه، ما اگر در توانمون باشه سعی میکنیم که همراهش باشیم. ولی به صورت خاص در مواقع بحران ما وظیفه خودمون میدونیم که نخست برای زنان و کودکان، سالمندان، زنان باردار، معلولین و همه کسایی که در مناطق صعب العبور هستن یا به واسطه اینکه اقلیت مذهبی یا حالا نژادی هستن به گونه ای و همین باعث شده که از محدوده تمرکزی و حالا خدمت رسانی ارگان‌های مسئول خارج بشن، ما بتونیم وظیفه‌مون رو، یعنی وظیفه انسانیمون و اجتماعیمون رو در کنار اینها داشته باشیم. بحث بعدی تاریخچه فعالیت‌های امدادی جمعیت هست که میشه گفت شروع فعالیت‌های جمعیت به سال 82 برمیگرده، سالی که زلزله خسارتبار بم اتفاق افتاد و طی اون حدود 50 نفر از اعضای جمعیت سعی داشتن حالا با توان و حالا بذائتی که اون موقع داشتن بتونن در کنار مردم آسیب‌دیده از حادثه باشن و بحث مطالبه‌گری از همون موقع هم آغاز شده بوده، یعنی صرفاً بحث امدادرسانی مطرح نبوده و همینطور امدادرسانی در سیل پاکستان که در تهران یک بازارچه‌ای برگزار شد و عواید حاصل از اون برای کمک رسانی به مردم درگیر سیل اختصاص داده شد و همینطور در سال 1990 از طریق یکی از اعضای جمعیت که ساکن کنیا بودند، حالا تونستیم بخشی از مایحتاج اولیه رو برای کودکان و زنانی که درگیر مشکلات، یعنی درگیر نیازهای اولیه زندگیشون بودن و توی برآورده کردن نیازهای اولیهشون با مشکلات عدیده مواجه بودن بتونیم کمک‌ها رو به دستشون برسونیم. بعدش در سال 91 زلزله‌ای در اهر و ورزقان استان آذربایجان شرقی رخ داد که جمعیت ماها درگیر این حادثه بود و سعی داشت که فعالیت‌های مرتبط باهاش رو انجام بده. و همینطور اگر بخوایم اشاره بکنیم، زلزله در بوشهر و بستک در سال 1992 و همینطور اینم خوب اشاره بکنیم که فعالیت‌های جمعیت، حالا همونطور که چند لحظه پیشم بهش اشاره کردم، محدود به داخل ایران نیست و طی چند سال گذشته اعضای جمعیت تلاش داشتن که از طریق مجراهای قانونی ممکن بتونن در اردوگاه‌های پناهندگان در کردستان، عراق فعالیت‌های امدادی مناسبی رو انجام بدن که این فعالیت از سال 94 شروع شده و تا سال گذشته هم ادامه داشته و هنوزم که هنوزه دوستان دنبال راه‌هایی هستن که بتونن به شیوه این مطلوب این کمک رسانی رو انجام بدن. و همینطور سیل خوزستان و سیل گلستان در سال 95 که بعد از اعزام تیم‌های شناسایی و ارزیابی نیازهای منطقه برنامه‌ریزی‌های مرتبط با اون انجام شد. حادثه‌ای که باید بهش اشاره بکنیم زلزله استان کرمانشاه هست. این زلزله از چند منظر اهمیت داره. از شاید نکته اول این باشه که تو این زلزله خیلی از ارگان‌ها و نهادها حضور داشتن و بعد از طی چندین سال یک نوع بسیج مردمی شکل گرفته بود که مشکلات مردم استان کرمانشاه خیلی زود حل بشه. و بعد میرسیم به سیل که حالا فعالیت‌های مربوط به سیل رو من در ادامه خیلی مبسوط‌تر توضیح خواهم داد. مطلبی که الان میخوام راجبش
توضیح بدم این بحث آمادگی سازمان هاست در مواجهه با حوادث طبیعی که ما بالا به صورت خاص توی جمعیت مخصوصا بعد از زلزله و یعنی فاصله بین زلزله کرمانشاه و سیلی که اتفاق افتاد حدودا در فاصله 16 ماهی که بین این دو تا حادثه بود سعی کردیم که فعالیت هامون رو خیلی هدفمندتر بکنیم و با بررسی روندهای پیشین امداد رسانی بتونیم آمادگی بهتری در حوادث احتمالی بعدی داشته باشیم و همینطور تو این فاصله فعالیت‌های جمعیت توی استان کرمانشاه در فاز بلند مدتش در حقیقت سپری می‌شد. دوستان و اعضای جمعیت در کرمانشاه حالا در تلاش بودن که بتونن با هدف توانمندسازی و بازپروری خانواده‌ها پروژه‌های پایلوت رو تعریف بکنن و اونها رو اجرا بکنن که ماحصلش که به صورت خیلی جزئی تر میشه راجبشون صحبت کرد ولی اینجا به خاطر ضیق وقت من مجبورم به صورت گزیده بهشون اشاره بکنم. تأسیس کارگاه اشتغال در جوانرود، آماده سازی مرکز کودکان در شهرستان سرپل ذهاب و تأسیس خانه ایرانی در سلاس باباجانی که هدف همه اینها در نهایت آموزش بچه ها و خانواده ها تعریف شده بوده که بتونن اون فاز بازپروری رو هرچه سریع تر طی بکنن. و اما راجع به فعالیت های کمیته مدیریت بحران که کمیته نوپایی نیست ولی خب همونطور که گفتم بعد از زلزله کرمانشاه به شیوه جدیتری بهش نگاه شد. یک پروژه‌ای که در این کمیته تعریف شد مدیریت دانش در امدادرسانی حوادث است. حالا دوستان احتمالاً با بحث مدیریت دانش به صورت کلی آشنا هستن که یکی از سرفصل‌های علم مدیریت محسوب میشه و ما سعی داشتیم که بتونیم این سرشاخه مدیریت بحران رو از منظر دانش و ثبت در ساموخته ها بهش نگاه بکنیم. فرایندی که برای این امر طی شد میشه به صورت کلی به این صورت عنوان کرد که ما سعی داشتیم که با حضور اعضای همه تیم ها که در مناطق امداری فعالیت داشتن یا در ستادهای پشتیبانی مشغول فعالیت بودن در هنگام حوادث بشینیم جلسه بذاریم نقطه نظراتشون رو بشنویم روندهایی که احساس میکردن و فکر میکردن که جای بهبود داره رو از زبان خودشون بشنویم و چالشهایی که داشتن رو باهاشون صحبت بکنیم و در نهایت مجموعه مستنداتی رو در قالب در ساموخته ها و تجربیات داشته باشیم که بر اساس اونها بتونیم آیین‌نامه امدادی خودمون رو و بقیه مستنداتی که در مواقع بحران یه جورایی به کارمون میاد استخراج بکنیم. در کنار پروژه مدیریت دانش کمیته مدیریت بحران و به صورت کلی اعضای جمعیت سعی داشتن که در فاز پیشگیری و آماده سازی هم نقش آفرینی بکنن و فعالیت خودشون رو محدود به پاسخ نبینن. برای همین بعد از زلزله کرمانشاه پیگیری ارتقای سطح ایمنی خانه های ایرانی که احتمالاً در اوایل جلسه هم راجع به جمعیت و مراکزش صحبت شد، خانه های ایرانی مرکز جمعیت در محلات حاشیه هستش و ما سعی داشتیم که تو این مدت با دعوت از کارشناسان ایمنی سطح ایمنی این مراکز رو ارتقا بدیم و در حقیقت ریسک این مراکز رو کاهش بدیم. همینطور برای اینکه اعضامون یعنی اعضای داوطلبمون چه اونهایی که فعال هستن به صورت کامل و چه اعضای نیمه فعالمون بتونن یه حداقل هایی رو در حوزه کمک های اولیه و شیوه واکنش در مواقع بحران رو یاد بگیرن که برای این منظورم توی نمایندگی های مختلف سطح کشور تعداد دوره هایی برگزار شد و هنوزم در حال برگزاری هست. اگرچه برای برگزاری این دوره ها و در حقیقت دعوت از ارگان هایی که متولی این هم هستن با چالش های مواجه بودیم ولی در هر صورت با همه سختی ها ما داریم این کار رو هم پیگیری میکنیم. و پروژه دیگه ای که توی فاز آماده سازی خیلی دنبالش هستیم بحث آماده سازی و تجهیز انبارهای بحران هست. حالا دوستانی که در بحث امداد بشردوستانه
مطالعاتی داشتن میدونن که یکی از عاملهایی که میتونه زمان پاسخ رو کاهش بده داشتن انبارهایی هست که تو اون انبارها اقلامی که برای ساعت اولیه یه مردم درگیر حادثه ممکن هست نیاز بشه اونجا دپو میشه به شیوه های استاندارد. ما سعی داشتیم که از طریق نمایندگی هامون در سطح کشور این انبارها رو تجهیز بکنیم و اونا رو برای مواقع لزوم داشته باشیم. فعالیت های امدادی جمعیت به صورت کلی عرض کردم که میتونه به این صورت که مشاهده میکنید بیان بشه. این روند یک روند کلی هست و مشخصاً در داخل هر کدوم از تیم های امدادی روند های خاص خودشون وجود داره، ولی به صورت خلاصه میشه فعالیت های امدادی جمعیت رو به این صورت تعریف کرد که با حضور اعضای جمعیت در منطقه، حالا اگر اعضا در اون منطقه باشن اگر نباشن از طریق رابطین محلی و شبکه سازی هایی که از قبل انجام شده، یک بررسی و نیازسنجی اولیه از منطقه به عمل میاد و بعد از ارتباط با اعضایی که در منطقه هستند برای تصمیم گیری جلسه بحرانی تشکیل میشه و بر اساس این جلسه بحران و برآورد میزان حضور ارگانهای مسئول تصمیم بر این میشه که جمعیت به عنوان یک سازمان مردم نهاد به منطقه ورود پیدا بکنه یا نه، یا اگر ورود پیدا میکنه با چه اسکیلی وارد بشه و بر اساس اون تیمهایی که لازمه در منطقه حضور داشته باشن مشخص میشه و بعد از مشخص شدن همه اینها اعزام نیرو و امکانات اگر خود منطقه توانایی پاسخ رو نداشت انجام میشه. مشخصا فعالیت های امدادی وابسته به زمان هست و این وابستگی هم منشأش به صورت نیاز تعریف میشه، یعنی نیازهایی که مردم درگیر حادثه دارند طی 24 ساعت اولیه با 72 ساعت اولیه با هفته اول و به صورت بلند مدت متفاوته و همین تفاوت باعث شده که برنامه ریزی جداگونه ای هم هر کدوم از اینا به طلبه. بر همین اساس ما برنامه ریزی که انجام میدیم به صورت کلی طی 4 مرحله انجام میشه و همونطور که گفتم طی 24 ساعت اولی، 72 ساعت اولی، هفته اول و یک کلاس ماه اول قابل تعریف است. نقشه‌ای که مشاهده میکنید نقشه فعالیت های امدادی جمعیت در مناطق سیل‌زده هست که در حدود 9 استان یا بهتر بگیم 10 استان اعضای جمعیت به صورت مستقیم درگیر بودند و سعی داشتند که با فعالیت‌هاشون بخشی از مشکلات مردم درگیر حادثه رو کاهش بدن. در این بخش یک نگاهی داریم بر گاه شمار سیل، اینکه سیل از کجا شروع شد و در نهایت اقدامات جمعیت طی این مدت چی بود. اینجا هم با توجه به ضیق وقت من خیلی سریع از این مباحث میگذرم. شروع سیل از اواخر سال 97 بود که هشدارهای اولیه از طریق سازمان هواشناسی داده شد. اینکه حالا این هشدارها چقدر مثمر ثمر بوده و مردم چقدر با این هشدارها آشنا بودن خودش بحث جدایی رو میطلبه که حالا در این مجال نمیگنجه، ولی اون چیزی که مشخص اینه که ما در زمینه سیستم‌های هشدار سریع و اعتماد مردم به این سامانه‌ها خیلی با مشکلات جدی مواجه هستیم. و همینطور از اوایل سال 98 به تدریج در مناطق مختلف وضعیت بحرانی شد. شاید شروعش با شهرستان آقلا در استان گلستان بود، ولی به تدریج گستردگی حادثه به استان فارس و بعد استانهای تهران، کرمانشاه، ایلام، لرستان، خوزستان و استانهای دیگه چون خراسان رضوی، سیستان، بلوچستان و بقیه استانها هم کشیده شد که من عرض کردم از این قسمت میگذرم چون فرصت کافی برای بیانشون نیست. چیزی که خیلی مهمه بهش اشاره بکنیم اینه که فعالیت جمعیت دیگه در فروردین تموم نشد. حالا شاید فروردین پیک وقوع سیلاب بود، ولی اعضای جمعیت تا همین الان هم که من الان دارم باهاتون صحبت میکنم به گونه‌ای درگیر مشکلات مردم سیل‌زده هستن و در فاز بلند مدت دارن فعالیتشون انجام میدن. همونطور که مشاهده میکنید ریز فعالیت ها طی ماهای اولیه سال 98 به این صورت قابل مشاهده هست. اما به صورت خاص ما 4 استان رو اینجا میخواییم یه ذره ریزتر واردشون بشیم. 4 استانی که خیلی شاخص‌تر بودن از نظر
آسیب پذیری. اول باستان گلستان شروع میکنیم. این روندی که مشاهده میکنی روند کلی هست که در بقیه استان‌ها هم طی شد. به عنوان نمونه اینجا آوردیم اینکه اطلاع اولیه از منطقه توسط رابطین محلی ایجاد میشه و بعدش بر اساس اون یک ارزیابی کلی صورت میگیره. بر اساس این ارزیابی و میزان حضور ارگان‌های مسئول خود ظرفیت محلی سنجیده میشه و استان‌های معینی که از قبل اینو تاکید میکنم استان‌های معینی که جمعیت تعریف کرده که در هنگام حوادث آماده باشن برای امداد رسانی برای استان‌هایی که درگیر حادثه‌ن اینا از قبل تعریف شده. یعنی ما میدونیم که اگر خدایی نکرده فردا حادثه‌ای در استان تهران رخ بده چه استان‌هایی معین هستن و وظیفه دارن که در اولین ساعت دور هم جمع بشن و کار مدیریت سانحه رو انجام بدن. و در قدم بعدی اگر ظرفیت منطقه جوابگو نباشه از استانهای مجاور تیمهای کمکی اعزام میشن و در استان گلستان هم همین روند طی شد و بعد از اعزام تیمهای کمکی در شهرستان آقلا ستاری تشکیل شد و با استفاده از ابزاری مثل قایق و تراکتور نیازسنجی از مردم صورت گرفت. بخشی از فعالیت ها که عرض کردم برای همه استان‌ها ثابت بوده ولی خب بعضی از فعالیت‌ها مختص یک استان خاصی بوده. توی استان گلستان هم جلسه با معتمدین محلی یا مسئولین استانی و همینطور شرکت توی فعالیت‌های پاکسازی محلات خیلی فعالیت‌های شاخصی بوده و اعضا مدت‌ها درگیر این روندها بودن و همینطور تأمین نیازهای کمپ‌های اسکان در اسکان‌های فوری. یک چیزی که حالا گستردگی فعالیت‌های جمعیت رو به نوعی نشون هم میده اعزام تیم‌های تخصصی هست. ما تیم‌های کودک و تیم‌های روانشناسی رو در قالب تیم‌های تخصصی به مناطق درگیر حادثه اعزام کردیم و این تیم‌ها حالا به طور خاص تیم کودک وظیفه‌شون این است که برن و در کمپ‌ها با کودکان بازی بکنن. می‌دونید که کودکان جزء اقشار آسیب‌پذیر هستن و در مواقع بحران هم این آسیب پذیریشون به شدت بیشتر میشه. همینطور اجرای طرح فامیلی فور فامیلی در استان گلستان به این صورت که خانواده هایی که آسیب جدی دیده بودند شناسایی میشدند و نیازهاشون به اطلاع خانواده هایی که در خارج از کشور بودند رسونده میشد. در حقیقت خانواده‌ای در خارج از کشور حامی یک خانواده‌ای میشد که در داخل کشور با مشکل دست و پنجه نرم میکنه. در نهایت شناسایی ها و فعالیت هایی که جمعیت در استان گلستان انجام شد منجر به این شد که اطلاعات بیش از 1300 خانوار جمع بشه، یعنی چیزی حدود نزدیک به 5000 نفر، که این داده های آماری میتونه منبع خوبی برای ارگان هایی باشه که دنبال انجام مطالعات علمی هستن. فعالیت های میدانی در استان فارس که در اوایل سال سیل مخربی رو تجربه کرد هم به صورت مشابه تعریف میشه و به صورت خاص اگه بخوایم اشاره بکنیم اعضای جمعیت توی استان فارس توی عملیات ساختمانی منازل و انجام تعمیرات برای خونه هایی که ساکنینشون امکان برآورده کردن تعمیرات رو نداشتند انجام وظیفه کردن. و در استان لرستان باز هم به همین شکل، یعنی همون روندهای کلی طی شد و در کنارش تیم‌های تخصصی هم مثل تیم مادرانه روانشناسی و تیم‌های پزشکی متخصص مثل تیم متخصص اطفال اعزام شد. یک نکته‌ای که حالا در سیل اخیر به ویژه سعی داشتیم که بر طبق اون فرآیند توزیع رو انجام بدیم پک‌های آماده کردن پک‌های تخصصی بود. یعنی ما توضیحی که انجام میدادیم بر اساس نیاز هر گروه هدف بود، یعنی نیازی که یک کودک در موقع پس از بحران داره با نیازی که یک زن باردار داره با نیازی که یک سالمند داره کاملا متفاوته و همین باعث شد که ما بیایم پک هامون رو تخصصی بسته‌بندی بکنیم و این پک های تخصصی رو توضیح بکنیم. همینطور یک سری کالاهایی به صورت خاص
بر اساس نیاز منطقه توزیع شده، شاید خیلی گفته نشه چون جزء کالاهایی نیست که به صورت معمول در هنگام حوادث توزیع میشه، ولی به صورت گسترده هیتر، چادر، بیل، فرغون، چکمه و پکای ویژه و دارو بین مردم توزیع شد و یک تجربه موفقی که در استان لرستان و بقیه استان‌ها شکل گرفت بحث شبکه سازی مردمی و ارتباط گیری با مردم محلیه که این ارتباط گیری به نوعی روند امدادرسانی رو تسهیل میکنه، یعنی جایی که مردم خیلی اعتمادی ندارن به کسایی که برای کمک میان، ولی وقتی با کسی که از جنس خودشونه میتونن راحت باشن، این پذیرش خیلی میتونه به حضور ارگانهای امدادی مردمی کمک بکنه. و بحث خیلی مهمی که حالا بعداً هم توی گزارش مالی بهش اشاره میکنیم بحث شفافیت هست که ما سعی داشتیم که حالا چه در استان لرستان و چه در بقیه استانها به صورت ساعت به ساعت نیازها و اقلامی که توزیع میشه رو ثبت بکنیم و بتونیم به صورت آنلاین مردم رو در جریان نیازها در درجه اول و توزیعی که انجام شده در درجه دوم قرار بدیم. در استان خوزستان هم مشابه همین فعالیت ها طی شد و باز به صورت خاص‌تر یک سری فعالیت های خاص اون منطقه انجام شد، مثل توزیع گونی و کمک به تشکیلات مردمی برای ایجاد سیل بند، تامین ژنراتور و موتوربرق، برگزاری آیین های خود جمعیت مثل کوچه‌گردان عاشق و طرح کعبه کریمان در این استان انجام شد در طی ماه‌های گذشته. حالا اسلایدهای اصلی در حقیقت خیلی بیشتر بود و خود استانهای کرمانشاه، مازندران، تهران، ایلام، سیستان، بلوچستان، خراسان، رضوی جا داشتن که خیلی راجع بهشون صحبت بشه، ولی الان به خاطر ضیق وقت ازش رد میشیم. همونطور که حالا قبلا هم بهش اشاره کردم، فعالیت‌های جمعیت فقط به بحث امداد و پاسخ ختم نمیشه و ما سعی داشتیم که در هنگامی که حالا مردم درگیر سیل بودن، منظورم همون فروردین اردیبهشت 98 است، به صورت خاص بتونیم وظیفه‌مون رو تو حوزه آمادگی، پیشگیری و تخلیه و اسکان انجام بدیم. همونطور که مستثمر هستید، اعضای جمعیت به صورت عادی و پیوسته با جامعه هدفشون در مناطق حاشیه درگیر هستن و این وظیفه، یعنی این رو بر خودمون وظیفه دونستیم که بتونیم در فاز تسهیلگری محلی وارد بشیم و این رو برای بقیه سازمان‌ها هم توصیه بکنیم. خیلی از سازمان‌ها مشابه جمعیت هستن، در مناطق فعالیت می‌کنن، ولی فعالیتشون شاید محدود به برگزاری کلاس‌های آموزشی باشه، ولی ما در مواقع بحران به این رسیدیم که ما باید خانواده‌ها رو از شرایطی که پیش روشون هست آگاه‌تر بکنیم و نکات آموزشی که فکر می‌کردیم به واسطه فقر فرهنگی توی این محلات ممکنه خیلی به گوششون رسونده نشه، بتونیم با تسهیلگری محلی چه در فاز آمادگی و رای نکات آموزشی و چه در فاز پیشگیری و تشویق به تخلیه منازل ناایمن در با اینکه می‌دونستیم شرایط خیلی بغرنج هست وارد بشیم و همینطور با مسئولین محلی برای تخلیه و اسکان اضطراری مردم توی محلات حاشیه وارد مذاکره بشیم. صحبت‌هایی که انجام شد فعالیت‌های میدانی جمعیت بود، ولی خیلی از اعضای جمعیت توی ستادهای جمعیت مشغول به کار بودند. آدرس ستادها رو توی نقشه مشاهده می‌کنه که در حدود 13-14 تا استان فعالیت ستادی داشتن و توی این ستادها کمک‌های مردمی جمع می‌شد و به نوعی مدیریت عملیات هم از داخل خود همین ستادها انجام می‌گرفت. فعالیتی که در سیل اخیر خیلی مثبت بود، همگرایی سازمان‌های مردم نهاد برای پرهیز از موازی‌کاری بود که بر همین اساس پویش مردمیار با حضور جمعیت امام علی، مؤسسه مهر و ماه، گروه مردمی یاری یاران و شبکه یاری کودکان شکل گرفت و این گروه از سازمان‌های مردم نهاد جمعیت رو به عنوان بازوی اجرایی خودشون در منطقه قبول داشتن و همه کمک‌های مردمی که از طریق این چهار نهاد در حقیقت جمع شد برای توزیع در مناطقی که اعضای جمعیت شناسایی کرده بودن در نظر گرفته می‌شد. تیم‌های فعال در مواقع بحران هم همونطور که مشاهده می‌کنی در فعالیت‌های مختلفی مشغول به کار هستند، از رسانه گرفته تا ما
مادرانه، بهداشت و درمان، روابط عمومی، سرمایه انسانی و همینطور تیم‌های دیگه که هر کدوم بر اساس ساختار و فرآیندهایی که در داخل خودشون ترسیم شده به فعالیت می‌پردازن. اما گزارش‌هایی که جمعیت به عنوان یک سازمان مردم نهاد برای مردم منتشر می‌کنه میشه به صورت گزارش مالی، گزارش سرمایه انسانی، گزارش شناسایی و گزارش توضیح در حقیقت بیان بشه که من حالا باز از این نقشه ها عبور می کنم و در آخرین بخش از صحبت ها می خواهم به چالش ها و فرصت های فعالیت های امدادی اشاره بکنم. بخشی از چالش هایی که اعضا در هنگام فعالیت باهاشون مواجه بودن بسته بودن مسیرهای دسترسی و محدودیت خطوط ارتباطی، ناامنی در بعضی از مناطق، دشواری در تعیین مکان مناسب انبار برای ستاد که باعث می شد که ما وقت زیادی رو برای تعیین محل ستاد از دست بدیم، حساسیت مردم به خاطر رفتارهای ناشی از سوء مدیریت امدادرسانی که این باعث می شد که مردم نسبت به کسایی که برای کمک میان یه گاردی داشته باشن، نبود برنامه مشخص فعالیت سمنها و ناهماهنگی بین سازمانها و کنشگران و همینطور گستردگی حادثه در سطح کشوری که ما تا الان یعنی تا اون موقع همچین حادثه‌ای رو نداشتیم که کل کشور نزدیک به 26 استان میخواد درگیرش بشه. نکته‌ای که خیلی مهمه در هنگام امدادرسانی حجم‌ها و تهمت‌های وارده به جمعیت بود که دور از اخلاق و انصاف بود و واقعا جا داشت که ارگان‌های نظارتی وارد می‌شدن و با این قضیه مقابله می‌کردن که من حالا خیلی نمی‌خوام بازش بکنم و انشالله در مجال‌های بعدی بهش اشاره می‌کنیم. و همینطور کمبود تجهیزات مخصوص حادثه بین ارگان‌های مسئول امدادرسانی و در نهایت بسته شدن حساب جمعیت و یه تعداد دیگه از سازمان‌های امدادرسان در شروع بحران میشه بهش اشاره کرد. در اینجا یک فیلمی رو از گردهمایی که اعضای جمعیت برای بحث مدیریت در ساموخته‌ها داشتن می‌خوایم پخش بکنیم. این فیلم هدفش همونطور که گفتم جمع‌آوری در ساموخته‌ها است و به صورت کلی حالا طبق استانداردهای بین‌المللی حالا شاید اسم این جلسات رو بشه اسم این جلسات رو بشه After Action Review گذاشت، یعنی بازبینی پس از حادثه که خیلی از سازمان‌های بین‌المللی هم انجام میدن. حالا من سکوت میکنم که شما صدا رو داشته باشین، اگر صدا کمه بفرمایید که صدا رو ما نداریم، صدای لپتاپ شما رو. البته صدای خود کلیپ کم هست ولی اوکی. نه ما اصلا صدا رو نداریم، شاید حالا بهتر باشه این قسمت رو قطع کنیم. اوکی، حالا امیدوارم منظورم رو تونسته باشم برسونم. حالا در قالب برنامه که مشاهده میکنید اعضای تیم‌های امدادی دور هم جمع شدن تا چالش‌ها و فرصت‌هایی که داشتن و در ساموخته‌هایی که داشتن رو با همدیگه به اشتراک بذارن و در نهایت به یه جمع‌بندی برسن که محصلش این باشه که ما در حوادث بعدی بتونیم امدادرسانی بهتری داشته باشیم. حالا من این همون ظاهراً صدا ندارین، من این فیلم رو دیگه قطع می‌کنم. در ادامه حالا بعد از نشستی که برگزار شد با حضور اعضای جمعیت، ما در مرداد 98 همایش رو در دانشگاه شریف داشتیم با عنوان سیل سراسری ایران بررسی ابعاد پیامدها و اقدامات که توی این همایش ما سعی داشتیم که در پنل‌های مختلف و از جنبه‌های مختلف این قضیه تغییرات اقلیمی، سیل و ارتباطی که با جامعه بشری داره رو بررسی بکنیم. پنل تخصصی که با حضور کارشناسان محیط‌زیستی داشتیم و سخنرانی‌هایی که در حوزه محیط‌زیست و تغییرات اقلیمی بود خیلی موشکافانه این قضیه رو بررسی کرد و همینطور در کنارش
ما تونستیم با دعوت از کارشناسان خبره‌ای که در هر حوزه صاحب نام بودن مسئله فجایع طبیعی رو از دیدگاه حقوقی، جامعه شناسی، روان شناختی و بقیه موارد بررسی بکنیم. همینطور در جایگاه سازمان‌های مردم نهاد سعی داشتیم که نقش سازمان‌های مردمی رو در مواقع بحران بیشتر بررسی بکنیم، هم جایگاه حقوقیشون رو و هم وضعیت فعلی و مشکلاتی که دارن رو بررسی بکنیم و در ادامه با حضور چند تن از اعضای جمعیت ارائه هاشون رو در حقیقت اونجا شاهد بودیم و همینطور از مسئولین متولی مدیریت بحران هم خواسته بودیم که در این همایش حضور پیدا بکنن، که علارغم دعوت قبلی، علارغم چندین بار دعوت قبلی، اینطور بگم شاید بهتر باشه، ولی علارغم قولی که داده بودن ولی حاضر نشدن و ما پنل مسئولین رو بدون حضور هیچ یک از مسئولین برگزار کردیم. و در نهایت اقدامات بلند مدت جمعیت در مناطق سیل زده که با هدف توانمندسازی و بازپروری مردم آسیب دیده از سیل صورت گرفته و در حال انجام هست و تمرکزمون بیشتر بر کسب و کارهای پایدار و رونق کسب و کارهای خانگی در مقیاس کوچک بوده. در اینجا عرایض بنده تموم میشه. خیلی ممنون از اینکه به صحبت‌های بنده گوش دادین.